گفتش که ببین اینجا حقوقی کی تعیین میکنه؟ گفتم خب من میخوام سیستم تعیین کنه. گفت نه اینجا حقوق من تعیین میکنه. حالا یه دفعه میشینم تصمیم میگیرم من فردا اضافه کار قطع. اچ آری در حوزه جبران خدمات دو تا چیزو خیلی خوب باید بتونه جواب بده. تعادل داخلیم چطوریه، تعادل خارجیم چطوریه. نقطه شروع کار و جاب اِوالویشن میدونن تو جبران خدمات و این نگاه خیلی اشتباهیه. انگار پرداخت به کارکنان یه جعبه سیاه توی شرکت‌ها. این جعبه سیاه که دارم میگم نه برای کارکنان که نمیدونن چجوری داره پرداخت میشه و حالا مراحل بعد، برای خود شرکت. شرکتایی که ناهار نمیدن کارکنانشون همیشه حدود ساعت 11 تا 1 دنبال اینن که امروز ناهار رو چیکار بکنن و یه وقت قابل توجهی تو شرکت تلف میشه که هیچ کس اندازه‌گیریش نمیکنه. با حقوق دستمزد شوخی نکنیم. این خیلی مهمه. مهمان این قسمت منسان جهانگیر پورصمیمیه. جهانگیر بیش از 25 ساله که در فیلد اچ آر کار میکنه و از این منظر یکی از با تجربه های این حوزه محسوب میشه. ایشون در جایگاه مدیر یا معاون منابع انسانی سابقه همکاری با شرکت‌های صنعت خودرو، فناوری اطلاعات و نفت و گاز رو داشته و در جایگاه مشاور هم با بیش از 100 شرکت در صنایع متفاوت همکاری کرده. در حال حاضر فعالیت ایشون بر دو حوزه برنامه‌ریزی جبران خدمات و توسعه مهارت رهبری متمرکزه. در زمینه برنامه‌ریزی جبران خدمات که موضوع این قسمت پادکست هم هست، جهانگیر مجری بیش از 55 پروژه بازنگری و استقرار آیین‌نامه حقوق و دستمزد بوده. در سالهای اخیر هم جهانگیر پورصمیمی بیشتر با مطالعه یا سروی حقوق و دستمزد در صنعت فناوری اطلاعات و مخابرات شناخته شده. این مطالعه بیش از 5 ساله که داره انجام میشه که آخریش هم همین خرداد ماه 1403 بوده و بیش از 85 شرکت در مطالعه مشارکت داشتند. 59 تا شرکت در فناوری اطلاعات و 27 شرکت دیگه در مطالعه از شغل‌های ستادی و فروش بوده. تجربه عمیق جهانگیر در جبران خدمات این اپیزود رو پر از مثال‌های ملموس، درس آموخته و فوت‌های کوزه‌گری کرده که برای خود من خیلی یادگیری داشت و جذاب بود. مطمئنم برای شما همینطور خواهد. فقط من این نکته رو توضیح بدم چون ضبط این قسمت قبل از مطالعه خرداد 1403 بود، آمارهایی که داده شده برای دوره قبلی سروی حقوق و دستمزد. اینو گفتم که اگر اعدادی که الان گفتم کمی متفاوت با چیزایی که تو گفتگو مطرح میشه بود، گیج نشید. مثل همیشه لینکدین مهمان رو در توضیحات پادکست میذارم و بیاین دیگه کم کم بریم سراغ گفتگو. سلام جهانگیر جان، خیلی خوش اومدی به پادکست منسان و امیدوارم یه گفتگوی خوبی رو پیش رو داشته باشیم. سلام آرشام جان، منم خیلی ممنونم از اینکه منو دعوت کردی. امیدوارم این گفتگو کمک بکنه به اینکه ما توی منابع انسانی شرکت‌های ایرانی جبران خدمات بهتری داشته باشیم ان شاءالله. راستش من می‌خواستم اول درباره اهمیت پرداخت به کارکنان و جبران خدمات صحبت کنم، ولی دیدم توضیح بدیهیاته. یعنی یه سری موضوعات هست مثل پرداخت به کارکنان، جذب استخدام، اینکه همه شرکت‌ها میدونن مهمه. اتفاق اچ‌آریا بعد بگم بابا اچ‌آر بخشای دیگه‌ای هم داره، فقط پرداخت و حقوق دستمزد و استخدام نیست. ولی یه جمله و یه نقل قول از خانم شریل سندبرگز دیدم و به نظرم رسید میشه پادکست با این نقل قول شروع بشه. حالا ما یه کتاب هم قبلا از خانم سندبرگ توی پادکست داشتیم، کتاب گزینه ب درباره مهارت تاب‌آوری بود و ایشون 15 سال سی او شرکت متای فیسبوک بودن و درباره بحث پرداخت به کارکنان یه نقل قول دارن که میگه پرداخت کارکنان توی شرکت مثل بندبازی میمونه. شما یه قدم اشتباه برداری ممکنه که بهترین استعدادتو از دست بدی. این نقل قول منو به فکر فرو برد و داشتم فکر میکردم که از شما بپرسم حالا طبق تجربیاتتون رایج‌ترین قدم اشتباهی که دارن شرکت‌های ایرانی برمی‌دارن در حوزه پرداخت به کارکنان چیه؟ خب خیلی ممنونم از سوال خوبت. متشکرم. من اگه بخوام این سوالو جواب بدم میخوام چند تا نکته بگم. نه یه نکته، یعنی یه دونه اشتباه نمیخوام بهش اشاره کنم. بیا اول یه قدم بریم بالاتر توی فرایند منابع انسانی. وقتی میخوایم راجع به جبران خدمات صحبت کنیم، یه قدم بریم بالاتر بگیم یه فرایند اچ آری وجود داره و این فرایند اچ آر توی شرکتی داره کار میکنه که دوباره یه قدم بالاتر توی یه محیطی داره این فعالیت اتفاق میفته. اچ آر یه هدفی داره. اچ آر میخواد یه ارزش افزوده برای شرکت بسازه. اچ آر میخواد یه کاری کنه که بتونه آدمای درست رو شناسایی کنه، آدمای درست رو جذب کنه، انتخاب کنه، اینا رو سر کارهای درست بذاره و بعد حقوق دستمزد بده، حالا بهشون جوری که اینا با انگیزه بمونن و کارشون رو درست انجام بدن. با این نگاه که
در واقع بیایم فرآیند اچ آر رو دوباره بهش نگاه بکنیم، من فکر می‌کنم بزرگترین اشتباهی که توی حقوق دستمزد اتفاق میفته اینه که ما آدم اشتباه انتخاب می‌کنیم. ما برنامه‌ریزی نیروی انسانی رو اساساً انجام نمیدیم و نمیدونیم چند نفر نیرو با چه کیفیتی تو چه زمانی احتیاج داریم. همش میریم دنبال بهترین ها و مثلا می‌خوایم یه دیولپر استخدام کنیم، نمیگیم دیولپر اوکی بعد مید باشه، سینیور باشه، جونیور باشه، همش دنبال اینیم که بهترین رو انتخاب بکنیم. بهترین به معنی متخصص ترینا، نه به معنی فیت ترین. حالا آدمی که میاد انتخاب شده، استخدام شده و حقوق دستمزد داره بهش داده میشه. وقتی شما مجموعه از اشتباهات رو توی جذب و استخدام انجام داده باشی، یعنی یه تعداد زیادی آدم‌های اشتباه داشته باشی، اساساً سیستم حقوق دستمزد دیگه نمیشه به راحتی درست کرد. خیلی به هم ریخته میشه. یعنی مثلا میریم توی شرکتی که این بایستی که به عنوان یه هلدینگ نیروهای ارشدتر انتخاب کرده باشه، نیروهای سینیورتر انتخاب کرده باشه. میبینیم اینا اومدن رفتن یه سری آدم مید و جونیور انتخاب کردن. نه فقط حقوق دستمزد و حقوق دستمزد خیلی بالایی دارن به اینا میدن. اوکی، حالا می‌خوایم سیستم حقوق دستمزد رو بیایم اصلاح بکنیم. با یه روشی آدم‌ها رو میسنجیم از نظر شایستگی، تطبیق شغل و شاغل و متوجه میشیم که ما از دهک بالا هم داریم بالاتر حقوق میدیم. می‌خوایم ترکیب نیروی انسانی رو درست بکنیم، می‌بینیم که نمیشه. چرا؟ چون همین آدمای مید جلوی جذب آدمای سینیور رو میگیرن. به نظرم اون اشتباهی که خیلی اشتباه کشنده‌ایه و باعث میشه که شرکت‌ها خیلی دشواری جدی داشته باشن تو اصلاح حقوق دستمزدشون، جذب و استخدام آدم‌هایی که شاید نباید استخدام می‌شدن. من یه خورده اینو نمیفهمم. مثلا ما تو همین پادکست من میخوام مثلا نتفلیکس، منابع انسانی نتفلیکس میگه فقط ای پلیر بگیرید. اوکی. خب حس میکنم با حرفی که مثلا توی کتاب ها هست با حرف شما تناقض داره یا من بد متوجه شدم؟ اگه ای پلیر داره برای یه کاری میگیره که احتیاج به ای پلیر داره. ببین همه کارهایی که ما انجام میدیم ای پلیر احتیاج نداره. ما توی شرکت وقتی کار میکنیم ای پلیر لازم داریم. اگه یه هلدینگیم حتما آدمای ارشد میخوام، اما وقتی به جای اینکه آدمای ارشد بگیریم میریم آدمای مید استخدام میکنیم و حقوق آدمای ارشد رو میدیم، این یه اشتباهه. این یه منظر. یه جای دیگه ما آدم مید یا جونیور میخوایم. چرا؟ چون کاری که تعریف شده از نظر دشواری و سطحی که خود کار خیلی موضوع برانگیزاننده، یعنی چه کاری رو به کی میدی. اوکی، من یه کاری دارم که یه کار نمیگم نسبتا ساده، یه کار معمولیه، میرم برای این کار معمولی یه آدم خیلی پروفشنال استخدام میکنم، میارم به قول شما ای پلیر میارم. خب این آدم پروفشنال خیلی کاری مختلف قوی تری میتونه انجام بده. پس وقتی میره سراغ اون کار، اینم حس در واقع دیموتیویت شدن میگیره، حس اینکه بی انگیزه شده میگیره. خب یعنی یه چیز دو طرفه است. برای همین برنامه‌ریزی نیروی انسانی باید حتما انجام بشه. برنامه‌ریزی نیروی انسانی یه فرایند فراموش شده است تو اچ آر ما، خیلی کم بهش میپردازیم. این جذبی که من میخوام انجام بدم دقیقاً چه جور آدمی هست، یعنی کاری که دارم چیه. مثلا برای مسئول دبیرخونه خب ما باید بریم یه آدمی رو استخدام بکنیم که این کارهای تکرار شونده انجام میده. خب ببین پس اینجا اصلا تعریف ای پلیر متفاوت میشه. اوکی، من دوست دارم از بیست فیت استفاده بکنم، بهتر همیشه دنبال بیست فیت باشی. این چه بالاتر استخدام بشه چه پایینتر، منظورم با فاصله جدیه، برای ما اشتباهی ایجاد میکنه که بعداً اصلاحش از نظر حقوق دستمزد چالش بزرگی میشه. این اولین نکته. مرسی از سوال خوبتون. نکته دوم، ما میایم برای اینکه حقوق افراد رو افزایش بدیم، یعنی کارکنان ما درخواست افزایش حقوق دارن. تو ایران این خیلی زیاده، چون هزینه‌های زندگی، حقوق دستمزد کفاف هزینه‌های زندگی رو نمیده. ما می‌خوایم ارتقا بدیم، منتها به جای اینکه بریم اسکیل شرکت، جداول حقوقی شرکت رو درست بکنیم، میایم به اون آدمای خاصمون ارتقا از نظر گریدی میدیم، آدمایی که می‌خوایم بهشون حقوق بیشتر بدیم و به این دقت نمی‌کنیم که واقعا شایستگی افزایش پیدا کرده، واقعا توانمندی افزایش پیدا کرده یا نه. وقتی این اتفاق میفته، مثلا ما یکی از گرید 9 به 10 ارتقا میدیم، حالا میره میشینه پرو کسایی که ما قبلا شاید با سختگیری گرید 10 بهشون دادیم. اگه یه دونه دو تا باشه خیلی اتفاقی نمیفته، ولی وقتی مثلا توی شرکت 500 نفره شما 100 نفر 150 نفر رو داری ارتقا میدی فقط به خاطر اینکه حقوقشون اصلاح بشه، نه به خاطر اینکه شایستگیشو داشتن، واقعا اون سیستم ارزشیابی شایستگی کلا دیگه قابل استفاده نیست. من چیزی که میفهمم، حالا شما ترم افزایش گرید رو استفاده کردین، ولی من میفهمم که این نفر مثلا کارشناس تقاضای افزایش حقوق میده، ما برای اینکه این افزایش حقوق رو بدیم، حالا بدونی که صلاحیتاشو در نظر بگیریم، شایستگیاشو در نظر بگیریم، می‌کنیمش کارشناس ارشد. دقیقاً. آره دقیقاً. یعنی شما یه تعدادی کارشناس داری که برای اینکه حقوقشون رو تحصیل کنی از نگاه خودت، برای اینکه افزایش حقوق بهشون بدی، منظورم از تحصیله، ارتقای حقوقی بهشون بدی، اومدی بهشون ارتقای جایگاه دادی. اینا واقعا از نظر توانمندی کارشناسن، اما شما ارتقایشون دادی به عنوان کارشناس ارشد. اولین داستان مقایسه‌های داخلیه.
یعنی یه دیگه مقایسه میکنن که ببین این که از نظر توانمندی مثل من بود چرا شد کارشناس ارشد. پس دوباره یه مجموعه از توقعات انتظارات تو شرکت شکل میگیره که نارضایتی ایجاد میکنه. از اون طرف موقعی که میخوای ببینی کی کجا قرار داره و تعادل ها رو بسنجی، میبینی ایشون نباید اینجا قرار میگیره و نظر شایستگی. یعنی یه آنبالانسی، یه عدم تعادل جدی داخل شرکتت ایجاد شده که چون به آدم ها براشون توقع ایجاد کردی، اصلاحش به راحتی امکان پذیر نیست. چرا؟ چون وقتی یه چیزی به این نفر دادی، گفتی دیگه کارشناس ارشدی، دیگه خودشو کارشناس ارشد میبینه. درست شد؟ من شرکت‌های کار کردم که به همه کارکنانشون میگفتن کارشناس. من شرکت‌های کار کردم که به همه کارکنانش میگفتن کارشناس ارشد. شرکت‌های کوچیک البته، ولی به هر حال این متاسفانه دیده میشد. یعنی چی؟ یعنی همه 60 نفر شرکت حداقل کارشناس ارشد بودن. اوکی. بعد وقتی رفتیم تعریف کردیم شغلا رو، مثلا گفتیم کارمند داریم، کارشناس داریم، کارشناس ارشد داریم، یه دفعه متوجه شدیم که 80% کارکنان شرکت کارشناس و کارمندن حتی. اما شرکت نمیتونست دیگه عوضش بکنه واژه‌ها رو. چون داده بود اینا رو، می‌دونیم تخصیص داده بود به آدما رو با این اسم صدا کرده بود. پس این یه اشتباه بزرگه توی جبران خدمات. نکته بعدی که میخوام بهش اشاره بکنم، قاطی شدن قسمت ثابت متغیر. هر شغلی به هر حال توی بازار، هر شغل تخصصی یه ارزش گذاری میشه توی بازار و این ارزش گذاری حتما یه رنج داره. آره، مثلا از آ تا ب. اما شرکت میدونه مثلا میخواد به این نفر 20 میلیون تومان بده، میاد این 20 میلیون تومان رو میشکنه، قسمت ثابتش رو میشکنه. یعنی میگه من خیلی خوب 20 تومن باید به تو بدم چون تو بازار دارم 20 تومن به تو پرداخت میکنم، اما اینو 15 تومنش آخر ماه بهت میدم، 5 تومنش رو میذارم به عنوان کارانه، اسمشو میذاریم خیلی وقتا، و اینو یا آخر ماه ثابت میده یا هر 3 ماه جمع میکنه یه جا میده. اوکی. پس موقع استخدام با شما اینطوری قرارداد میبنده، اینطوری توافق میکنه که من به شما ماهی 15 تومن میدم، آخر فصل هم بهت دوباره یه حقوق دیگه کارانه میدم. این توافق شد و حقیقتش موقعی که توافق میشه موقع استخدام، هیچ پلن یا هیچ پرفورمنس عمل کردی روش توافق نشده، فقط گفته سیستم و دستمزد ما این شکلیه. اوکی. 2-3 تا چالش پیش میاد. یکی اینکه بعد از یه مدتی شرکت‌ها تصمیم میگیرن به هر دلیلی، شاید بودجه ندارن، مشکلات مالی پیش میاد، این کارانه ها رو حذفش کنن، میگن قسمت متغیره دیگه ما نمیدیم. کارکنان اعتراض میکنن که خب شما قولشو دادین، این کارو کردین، اما شرکت به راحتی یا مدیریت شرکت به راحتی قبول نمیکنه، مخصوصا اگه مدیریت شرکت تغییر کرده باشه. یعنی یه مدیر عاملی میره، یه مدیر عامل جدید میاد، حالا ما 300 نفر داریم که این شکلی باشون کار کردیم، الان مدیر عامل جدید میگه نه من دیگه کارانه نمیدم چون اصلا ربط نداره به پرفورمنس، چون اسمشو گذاشته پرفورمنس بیس، چون اسمشو گذاشته پرداخت متغیر، دنبال یه متر میگرده. متر تو شرکت خیلی قشنگ نیست، خیلی خوب تعریف نشده، میاد ورش میداره و خب اون طرف کارکنان شرکت میگن اون توافقی با ما شد اجرا نشد. هر دو طرف یه جوری راست میگن، اما این دلیلش برمیگرده به اینکه ما یه چیزی که واقعا ثابت بوده، ماهیت ثابت داشته، آوردیم بهش ماهیت متغیر دادیم. اساسا متغیر زمانی معنی پیدا میکنه که شما قسمت ثابت رو کاور کرده باشی و برای همینه که خیلی جاها ما این اشتباه رو میبینیم که میگن ببین اینجا نمره مثلا پرفورمنس منیجمنت که میدن، پرفورمنس اپریزال رو که نمره میدن، ارزیابی عملکرد همه 90 به بالا میدن. از مدیرا میپرسید چرا اینطوری میدین، میگه خب حقشه. اوکی، این واژه رو زیاد میشنوی، ولی کمتر میریم تحلیل میکنیم که این شاید اشتباهی باشه که ما کردیم توی حقوق دستمزد که یه تیکه که واقعا متغیر نبوده، واقعا متر عملکردی نداشته، آوردیم و به عنوان یه چیزی که پرداخت متغیری میخوایم بفروشیم. من حالا با علی آبروچن عزیزم توی پادکست راجع به موضوع گفتگو کردیم و من بعد اون خیلی فکر کردم و حالا به نظر من کارانه به خودی خود بد نیست. یعنی حالا به قول شما این که انتظاراتو شاید از اول درست نمیگیم که آقا مثلا این جزوی از پرداخت تو یا مثلا پرفورمنس روش تاثیر داره، ولی فکر کنم شما خیلی بهتر از من بدونید کارانه دست شرکت رو توی سری بعضی موارد خیلی باز میذاره که اتفاقا در نهایت باعث سیو هزینه میشه و میشه جای دیگه برای همکارا خرج کرد اون هزینه رو. ببین اگه بریم سراغ منابع تئوری، یعنی بریم سراغ تحقیقاتی که انجام شده راجع به پرداخت متغیر، کلا 2 تا الگو وجود داره، 2 تا نظریه وجود داره. یه سری از محققین کلا عقیده دارن که پرداخت متغیر چیز بدیه. اوکی، میگن یه انگیزه درونی رو تبدیل به انگیزه بیرونی میکنه و پرداخت متغیر به شکلی که ماها اجراش میکنیم اساساً چیز خوبی نیست، چیزی نیست که آدم‌ها رو برانگیزاننده بکنه، چیزی نیست که موتیویت بکنه. حالا به زبان ما اچ آر بگیم نزدیک 50% محققین تو این کاتگوری قرار میگیرن، کم نیست تعدادشون.
50% دیگه میگن نه پرداخت متغیر چیز خوبیه، که اتفاقا بیشترشون میان تو شرکت‌های مشاوره، یعنی تو منابع دانشگاهی کمتر به این دسته برخورد میکنی، نه اینکه وجود نداره ها، کمترن اینا بیشتر مشاورین خبرن، بیشتر کسایی ان که تو صنعت مشاوره کار میکنه و میگن پرداخت متغیر خیلی خوبه، اثر میذاره. حتی اونایی هم که میگن پرداخت متغیر خیلی خوبه، همشون اعتقاد دارن به شرطی خیلی خوبه که شما نظام مدیریت عملکرد خوبی طراحی کرده باشی، به شرطی خوبه که اون هدف رو به صورت خاصی با مشارکت تعیین کرده باشی، به شرطی خوبه که متر رو بشه سنجید. یعنی من و شما وقتی میرسیم به اختلاف که این کار خوب انجام شد یا بد انجام شد، یه متری وجود داشته باشه که بتونیم راجع بهش صحبت کنیم. برای همین از نگاه من پاداش توی شرکت‌های پخش، شرکت‌های فروش، اونجایی که میرن پورسانت میدن، خیلی چیز خوبیه، خیلی خوب کار میکنه. اما اونجایی که میخوایم بیایم عملکرد منابع انسانی رو بسنجیم، انقدر ابهام وجود داره و انقدر نکات دو طرفه وجود داره که ما نمیتونیم بگیم عملکرد خوب بود یا نه. ساده ترینش ما یه برنامه‌ای رو توافق میکنیم، مثلا میگیم ما برای اینکه این هدف محقق بشه به اینقدر بودجه احتیاج داریم. اوکی، بودجه داده نمیشه و بعد میگیم خب چی شد، چرا برنامه محقق نشد؟ و حالا این یه بحث دو طرفه میشه دیگه. ببین بودجه می‌خواستی بدی، بودجه رو ندادی. میدونی یعنی پرفورمنس منیجمنت خیلی چیز خوبیه به شرطی که تو بتونی درست تعریفش بکنی و درست پیادهش کنی. این یه نگاه. یه نگاه دیگه، من از کتاب میلکوویچ نقل قول میکنم. کتاب میلکوویچ کامپنسیشن میلکوویچ به نظر من یکی از رفرنس های خیلی خوبه تو این حوزه. میگه یه فصل داره راجع به پرداخت متغیر و میاد توش نظریه های انگیزش و ترجمه جبران خدماتی میکنه. مثلا میگه تئوری هرزبرگ چیه، تئوری اکویتی چیه، اینا رو بعد ترجمه میکنه تو جبران خدمات یعنی چی. از نگاه همه تئوریا ترجمه جبران خدماتی، ما اول باید یه سطحی از حقوق به کارکنان پرداخت کنیم. این سطح میشه حقوق ثابتشون. یعنی من مطابق قانون کار موظفم 44 ساعت کار در هفته انجام بدم. اگه من 44 ساعت کار در هفته انجام دادم، بعد حقوق دستمزدی بگیرم که بتونم یک زندگی عادی رو اداره بکنم. اوکی. حالا اگه اینو گرفتم، از اینجا به بالا پرفورمنس معنی میده. پرداخت متغیر، پرفورمنس بیسد در واقع پی معنی پیدا میکنه، پرداخت متغیر معنی پیدا میکنه. اوکی، وقتی بیایم نگاه بکنیم، خود این متناقض با اینکه اون تیکه ثابت رو بشکنی و برای یه تیکه‌اش متغیر بکنی. و نکته آخر که دوست دارم راجع بهش صحبت بکنم، نکته چهارم، ما شرکت‌های زیادی داریم که پی مدل ندارن. اوکی، و بیشتر دنبال جاب اوالویشن ان تا پی مدل. حالا خوبه حتما در ادامه بحث راجع به این واژه‌ها صحبت کنیم. ما وقتی میریم سراغ جبران خدمات با یه واژه‌ای مواجهیم، با یه بسته‌ای مواجهیم، یه بسته جامع که حالا بهش میگیم توتال ریوارد. این بسته باید تعریف شده باشه، طراحی شده باشه. اما شرکت‌ها وقتی مراجعه میکنن به من، ببین یعنی عیناً وقتی زنگ میزنه میگه که من میخوام بیای بر من مرسر پیاده کنی. به من که زنگ میزنه میگه میخوام بیام بر من جی جی اس پیاده کنی. میگه من میخوام هی گروپ پیاده کنم. اوکی، یعنی نقطه شروع کار رو جاب اوالویشن میدونن تو جبران خدمات و این نگاه خیلی اشتباهیه. چرا؟ چون تو باید یه بسته طراحی کنی، بسته‌ای که بر اساس شرکتت، جایگاهش، جایی که میخوای باشی، کارکنانت، اینا کیا هستن، طراحی شده باشه. بعد تعادل داخلی چطوره، تعادل خارجی چطوریه. حالا میرسی به سوالی که خیلی خوب، با این پیچیدگی ها، با این وضعیتی که من مواجهم، با این سیستم جاب اوالویشن چه شکلی باشه. اما شرکت‌ها انتظار دارن خودشون و مدیران مخصوصاً تاکید بکنم که جاب اوالویشن میاد پیاده میشه و جاب اوالویشن رو یه عصای جادویی میبینن که میاد رضایت ایجاد میکنه. اوکی، سطح حقوق دستمزد شرکت پایینه، یعنی مثلا از نظر جایگاهش تو بازار تو چارک پایینی، حتی دهک پایین داره حقوق میده، همه کارکنان ناراضیه. خب پس مشکل چیه؟ سطح حقوق پایینه. شرکت میگه یه جهانگیری استخدام کردیم، این میاد یه مدل مرسر پیاده میکنه، همه مشکلات حل میشه و رو این کلی صحبت میکنه. یعنی میگه ببین مدل مرسر پیاده میشه، مشاور استخدام کردیم، کار شما رو انجام بده، همه نکات شما رو جواب میده. اوکی، ما میرسیم به موقع پیاده سازی مدل، میگیم برای پیاده سازی این مدل انقدر بودجه میخوایم. میگه خب بودجه نداریم که. گرفتی چطوری شد؟ یعنی میگه اینطوری. حالا مشاور میاد چیکار میکنه؟ مشاور میاد سیستمشو سر و تهشو میزنه. یعنی چی کار میکنه؟ مثلا این بعد بره تو میانه بازار، میاد نه مثلا اونی که چه میدونم، من اینو خودم به عینه دیدم. یعنی مثلا شرکت تو مدل مرسر درآمد 24 پوزیشن کلاس، گفت نه اینو بکنین 16 تا، پس جمع میکنیم. خب قاعدتا من باشم این کارو نمیکنم، ولی من دیدم اون مشاور این کارو کرده بود و یه فاجعه ساخته بود واقعا تو شرکت، چون اینا جمع شده بود تو هم دیگه و حالا دنبال این بودن که این الان چطوری اصلاحش بکنیم. چرا؟ چون یه نارضایتی خیلی شدید اتفاقا پشت پیاده شدن سیستم جدید ایجاد شده بود. میخوام بگم سیستم‌های جبران خدمات بیشتر از این که یه مدل مهندسی باشن، منظورم جاب اوالویشن ها، یعنی من یه ارزشیابی شغل میکنم میام انجام میدم، مدل هایی هستن که یه مدل انسانی ان.
خب و راجع به این که این چه شکلی باید یا به فرد چطوری باید پرداخت بشه صحبت میکنن و حتما طراحی میخوان. بعد باید بریم سراغ استفاده از ابزارهایی مثل جاب اِوالویشن. امیدوارم توضیح هم گویا بوده باشه. خیلی خوب بود. حالا راجع به نکته آخرتون، به نظر فقط به جبران خدمات و پرداخت به کارکنان هم این موضوع بر نمیگرده. خیلی جاها ما به جای اینکه اول مسئله رو درست تعریف کنیم سریع میریم سراغ ابزار. یعنی من میخوام خب حوزه پرداخت کارکنان کنم، بیام از مدل مرسل استفاده کنم. تو اول به مسئله چیه تو حوزه پرداخت به کارکنان؟ خیلی نکات خوبی مطرح کردین. حالا اشتباهات رایجی که تو حوزه پرداخت به کارکنان انجام میشه، اینکه الکی ارتقا میدیم، اینکه حالا قسمت ثابت و متغیر رو با هم بعضی موقع قاطی میکنیم، اینکه حواسمون به استخدامامون باشه و آخری هم که گفتین این که حالا ابزار رو مقدم میدونیم بعضی موقع. توی گفتگوهاتون، توی صحبتاتون چند تا عبارت مطرح شد. حالا شما راجع به پی مدل صحبت کردین، راجع به جاب گریدینگ صحبت کردین، حالا عبارت‌هایی مثل توتال ریوارد و کامپنسیشن یا جبران خدمات هم توی این ادبیات استفاده میشه. یه خورده برای ما اینا رو توضیح میدین، فرقشون چیه؟ اینکه حالا یه آدم حالا مخاطب، یه مدیر فکر کنم تصور کنه که من وقتی از پرداخت به کارکنان حرف میزنیم همون فیش حقوقی آخر ماهی که به حسابشون واریز میشه، آیا فقط همینه یا اجزای دیگه‌ای هم داره؟ مرسی. به نظرم سوالی که خیلی خوب میشه راجبش صحبت کرد و خیلی خوبه که ما آشنا باشیم باش. بیشتر اچ آر ها، نمیگم همه، من خیلی اچ آرای خوبی میشناسم که در واقع خودشون اصلا پی مدل طراحی کردن، پیاده کردن، ولی وقتی با شرکت‌ها مواجه میشن میگم بیشتر سوال اینه که جاب اِوالویشن چی باشه. و وقتی راجع پی مدل سوال میشیم یه جوری منو نگاه میکنن مثلا یه سوال خیلی عجیب پرسیدم. اوکی، اما پی مدل میخوایم ساده بهش نگاه بکنیم. یعنی اول مخاطبین تو کیان؟ تو یه شرکت تولیدی هستی که بیشتر کارکنانت کارگرن، حالا مهندس و یعنی ترکیب کارکنانت کیه؟ نه، تو یه شرکتی هستی که استارتاپی، یه دیولپر داری، فروش داری، یه قسمت ستاد داری. تو یه شرکت پیچیده تری، شاید شرکتی هستی که مثلا توی کار تولید و فروش و شاید نوآوری هم داری. ببینید پس آدم‌های شرکت متفاوت میشن. سوال اول توی طراحی پی مدل اینه که مخاطبین جبران خدمات کیان؟ اوکی، پس من با کیا سر و کار دارم؟ سوال دوم اینه که اینها رو میخوام کجای بازار حقوق بدم. مثال ساده بزنم، توی استارتاپ، یعنی شرکت‌ها رو کوچیک فرض کنیم که بشه مثال زد. یه استارتاپ تو زمینه حالا صنعت فناوری اطلاعات کار میکنه. این یه سری دیولپر داره، یه قسمت فروش و مارکتینگ داره، یه قسمت ستادی هم داره. اوکی، کجای بازار؟ یعنی هر ستای اینا رو مثلا میخوای میانه بازار حقوق بدی، هر ستاشو میخوای یه جور ببینی. این سوال در واقع برمیگرده به پی استراکچر. خب پس آدم‌ها، گروه‌های متفاوت داری. ممکنه من بگم من میخوام دیولپرامو چارک بالای بازار بگیرم، ستادی یا میانه بازار بگیرم، برای قسمت فروشم برم رو چارک پایین وایسم، قسمت ثابتو براشون یه مدل پرداخت متغیر تعریف بکنم. پس سوال مهم تو پی مدل اینه، همه رو میخوای یه جور ببینی یا میخوای متفاوت نگاه بکنی؟ و حقیقتش ما باید متفاوت نگاه بکنیم. ما نمیتونیم همه رو یه جور ببینیم. اگه میخوایم یه سیستمی طراحی بکنیم که بتونه به آدم‌های مختلف انگیزه بده و آدم‌های مختلف رو حفظ بکنه. اوکی، این چیزی که من متوجه شدم که برای گروه‌های مختلف توی شرکت باید حالا مدل‌های مختلفی داشته باشیم. درست متوجه شدم؟ وقتی میگیم مدل، از مدل میشه خیلی واژه‌های مختلفی برداشت کرد. من اسمشو میذارم پی استراکچر. یعنی شما میگی من به کارکنان تولیدیم اینطوری حقوق میدم. اوکی، اینطوری یعنی چی؟ یعنی اینا رو در میانه بازار حقوق میدم، قسمت عمده حقوقشون رو بخش ثابت میدم، یه خدمات رفاهی این شکلی هم براشون تعریف میکنم. این قسمت، پس من بخش تولیدم رو اینطوری دارم، جبران خدماتش رو طراحی میکنم. قسمت فروشم رو متفاوت طراحی میکنم. چرا؟ چون اینجا میتونم اون متر عمل کردیمو دارم، خیلی خوب میشه اندازه‌گیری کرد، اصلا داستان فروشه. پس برای اینا یه عدد پایینتری میگیرم توی قسمت ثابت، متغیره رو خیلی بزرگتر میگیرم. خب حالا مثلا برای ستاده من میام یه چیز متفاوت در نظر میگیرم. به چی برمیگرده؟ این ریشش چیه؟ چرا باید این تفاوت وجود داشته باشه؟ داستان اولا عرضه تقاضای بازاره، دو تفاوت آدماست، یعنی تفاوت خود شغله و شاغلی که میره اون شغل رو انتخاب میکنه و پیچیدگی‌ها یا سختی و آسونی که اون شغل داره. شما اگه همه رو یه جور ببینی خیلی سخته بتونی سیستمی طراحی کنی که همه رو راضی نگه داره. ساده ترین مثالشون هدیه‌ای که میخوای بدی به در واقع شرکت. خب وقتی میای شما میری یه جایی این هدیه رو طراحی میکنی، یعنی مثلا فرض کن شرکت شما تولیدیه، یه قسمت آیتی هم داری. اوکی، حالا تو کارخونه‌ات گونی برنج بدی خیلی خوبه، ولی به آیتی گونی برنج بدی خیلی
اصلا هدیه مورد پسندی نیست. اوکی، حالا خود اینم داستانه و اگه اینا کنار هم باشن نمیتونی اینو جداش کنی. این واقعا من بهش اعتقاد دارم، یعنی باعث میشه حس تبعیض به وجود بیاد. اما ببین پس طرح‌ریزی میخواد. دقیقاً نکته اینه، یعنی تو باید اندیشیده باشی، طرح‌ریزی کرده باشی. مخاطبینم کیان؟ اوکی، چه شکلی دسته‌بندیشون کنم؟ مثلا تهران دارم، عسلویه دارم، من مثلا تجربه های خودمو دارم میگم. تهران دارم، چه میدونم توی کردستان کارخونه دارم، توی ایلام هم کارخونه دارم. تهران دارم، تمام ایران دفتر دارم. اوکی، این دوتا رو نمیتونی یک بسته ببینی، چون وقتی یه بسته ببینی نه تهرانی راضی میشه نه اون راضی میشه. وقتی منطقه جغرافیایی جداست الان میتونی کاملا متفاوت برنامه‌ریزی بکنی و اینو باید حتما انجام داده باشی. ببین ما هنوز هیچ چیزی راجع به جاب اِوالویشن نگفتیم، هنوز هیچی گفته نشده. اینه که تو دسته‌بندی کارکنانت چیه، نزدیک میشه به اون برنامه‌ریزی نیروی انسانی و بعد اینا رو هر کدوم کجای بازار میخوای حقوق بدی. اینجا رفتیم سراغ این که بازار چیه، تو بازار چه عرفی وجود داره. حالا اینا رو با چه ترکیبی میخوای اجرا بکنی و برای پیاده سازیش از چه ابزاری میخوای استفاده کنی. یعنی با این نگاه که نگاه بکنیم اینکه جاب اِوالویشن چی باشه، جاب اِوالویشن میشه سوال 4 یا 5. الان من کلی اطلاعات دارم که وقتی میخوام بهش بپردازم میرم اونو نقدش میکنم، تحلیل میکنم، بر اساس اون میگم خیلی خوب با توجه به ویژگی‌هایی که شرکت من داره من یه مدل ساده حقوق دستمزد میخوام، شاید یه مدل کلاسیفیکیشن رنکینگ کار منو انجام بده. از نظر جاب اِوالویشن میگم میبینم نه من پراکندگی دارم، شغلا با هم متفاوته، شاید بعد برم سراغ مرسر. میبینم یه شرکتی دارم که فرآیندهای باثبات داره، شاید بعد برم سراغ هی گروپ. میدونی یه مدل، اینکه یه مدل داریم و اینو همه جا استفاده میکنیم، مثل اینکه من سرم درد میکنه، سینه‌ام درد میکنه، میرم پیش دکتر خودم میگم میشه من بروفن بدی. خب اگه سینه‌ت درد میکنه، سرت درد میکنه، فکر کنم باید یه اسکنی انجام بدی، یه کاری بکنی. اوکی، دقیقاً همون فرمایش شما آشام جان که ما قبل از اینکه مسئله‌مون رو تحلیل کنیم میریم سولوشن رو انتخاب میکنیم، بعد زنگ میزنیم من مرسر میخوام. پس پی مدل میشه این، یعنی بخوایم ساده ببینیم گروه‌های کارکنان کیان، چجوری دسته‌بندیشون کنم، هر کدوم از این دسته‌ها رو کجای بازار میخوام حقوق بدم و در واقع از چه ترکیبی میخوام استفاده کنم، با چه ابزاری میخوام پیاده سازی کنم. اوکی، این اگه بتونم این سوالو جواب بدم من یه پی مدل دارم، سیاست پرداخت دارم، حالا این شکلی هم میشه بهش در واقع صحبت کرد، پی پالیسی دارم. من از پی مدل استفاده میکنم چون رفرنس هم کتاب میلکوویچه، من از اون میام نگاه میکنم و از واژه‌های اون دارم استفاده میکنم. متوجه شدم. نکته خیلی خوبی گفتید. اینکه حالا جمع‌بندی کنیم این بود که حالا من سوالم این نیست که مرسر رو استفاده کنم یا پیو استفاده کنم. سوال اول که اصلا بیام شرایط شرکت خودم ببینم از لحاظ مثلا جغرافیایی به چه وضعی هستن، دسته‌بندی کارکنان به چه وضعیه، کجای بازار میخوام برای هر کدوم از اینا قرار بگیرم. من تو تجربه اینو متوجه شدم، آدما مدلشون رو بر اساس اینکه کدوم مدل رو بلدن انتخاب میکنن. یعنی جهانگیر مرسر بلده، میاد پیش شما یه شرکت 30 نفری هستی برای شما مرسر پیاده میکنه. جهانگیر مرسر بلده، شما شرکت 200 نفره هستی با توزیع در سراسر مرسر پیاده میکنه. میره یه شرکت نفتی مرسر پیاده میکنه. یعنی آدما کمتر به این نگاه میکنن که پی مدل طراحی بشه، تحلیل بشه، بعد بر اساس اون ابزار انتخاب بشه. نکته اینه تو اول مدل تحلیل تو انجام بده، مسئله‌ت چیه، مشکلت چیه، ابزارتو بر اساس اون انتخاب کن. اینکه ما یه شابلون ور نداریم سعی کنیم رو هر شرکتی بندازیم دقیقاً و اون شابلون رو پیاده کنیم. خیلی نکته خوبی بود. دقیقاً. یه خورده میخوام راجع به ترکیب پرداخت حرف بزنیم. اینکه چرا اصلا ما ترکیب پرداخت داشته باشیم؟ چرا همه رو پول نمیدیم؟ مثلا با این وضعیت اقتصادی ایران همه هر کاری میخوایم بکنیم سر ما به کارکنان همونو بدین دیگه. حالا اصلا بحث کارانه یا اینکه مثلا پکیج بدی، رفاهیات تعریف کنی. اتفاقا یه خود دوست دارم راجع به انواع ترکیب پرداخت هم با شما گفتگو کنیم باشه. ولی فکر کنم اچ‌آریا خیلی این جمله رو شنیدن که آقا منو به انسان یه کاری انجام میده، یکی میاد بهش میگه خب چرا این کارو انجام دادی، پولشو میدادی. آره. و به نظرم حالا اگه واقعا این باعث رضایی دلیلی داره که این اتفاق داره میفته دیگه، چون اگه پولو بدین فکر کنم برای منابع انسانی هم راحت تره دیگه، کارشون کمتر میشه. خب منابع انسانی خودشون هم بعضی وقتا این کارو میکنن، یعنی ترجیح میدن کار راحت تر انجام بدن، منتها هدف فراموش میشه. اینجا ما داریم استخدام میکنیم که بتونیم نگه داریم فرد، اول بتونیم استخدامش کنیم بیاریم. یعنی سبد اون پی مدل ما طراحی میشه که فرد اول بتونه اترکت کنه، جذب کنه، بیاره، حالا بیاره اینجا هایر کنه، سر کار بذاره، در واقع مشغول کار کنه. دو بتونه نگهش داره، واسه یه کار کنه که این با انگیزه کار کنه.
خب مجموع اینا رو که بچینیم کنار هم دیگه، اینجا اون واژه توتال ریوارد معنی پیدا میکنه. ما یه سبد بزرگ داریم که تشکیل شده از اجزای مختلف. یعنی شما این سوالم پرسیدین، من باید بهش جواب میدادم. یه فیش حقوقیه که قسمت کش کار، قسمت نقد کار. معمولا به این میگن کامپنسیشن رو بیشتر مواقع به قسمت نقدی گفته میشه. اوکی، اما کنار این کامپنسیشن اجزای دیگه ای وجود داره. حالا این کامپنسیشن میشه ثابت، میشه متغیر. خب ثابتش میشه اونی که فرد ساعت کار قانونیشو انجام میده، شما بهش پرداخت میکنی. متغیر میشه این که بر اساس یه متری، خیلی مهمه، یه متری وجود داره. من میگم آشام جان شما بهتر کار کردی، جهانگیر ضعیف‌تر کار کرد، پس اینقدر به شما بیشتر میدم، حالا به جهانگیر عددی نمیدم یا اینقدر کمتر میدم. این میشه متغیر. یعنی متغیر خیلی ریزارت بیسه، بر اساس یک نتیجه است، نتیجه محوره. اگه نتیجه گم بشه و بیاد بشه سلیقه مدیر، یه خود خطرناکه، یه خود بیشتر خطرناکه. خب این خیلی مهمه. کنارش ما اجزای دیگه هم میخوایم. ما یه قسمت داریم بنفیتس در همه دنیا هست، فقط توی ایران نیست. خب اون خدمات رفاهی میخواد چی کار بکنه؟ میخواد بیاد بگه ببینی یه آدم بجز این کارهایی که داره انجام میده نیازهای دیگه هم داره. مثلا این آدم نیاز داره ورزش بکنه، این آدم نیاز داره امنیت خاطر داشته باشه. امنیت خاطر از چه جهت؟ اگه مریض شدم یه چی میگن بودجه وجود داره که میتونم درمانش کنم، بیمه تکمیلی مثلا، بیمه تامین اجتماعی، دوتاش با هم کمکم میکنه که بتونم هزینه ها رو بدم. اگه از کار افتاده شدم یه عدد بازنشستگی وجود داره. خب مجموع اینا رو میچینیم. یا یه خانواده دارم که شرکت میخواد بگه ببین من به خانواده شما توجه دارم، پس مثلا یه سبد شب یلدا میگیره، آجیل میفرسته برای خانواده. خب ببین کارکردهاشون متفاوته. وقتی سبد رو در نظر بگیریم، حالا من صندوق وامو میتونم کنارش بیام اسم بذارم، صندوق پس‌اندازو بیام نگاه بکنم، اینا کارکردهای متفاوتی داره و خیلی مهمه هر کدوم در جای خودشون استفاده بشه. تجربه من کارهای مختلفی کردم توی اچ آر، مثلا تو حوزه جبران خدمات، تجربه‌های موفق، تجربه‌های ناموفق که بگیم اشتباهات. اما چیزی که هر وقت من دوستای قدیمیمو میبینم، همکار قدیمیمو میبینم، یادشون مونده و به من یادآوری میکنن، میگن دست در نکنه. من اینو خیلی زیاد برام پیش اومده، شاید بیش از 10 بار. میگه دست در نکنه، اون گلی که روز تولد مثلا پسرم برام فرستادی بیمارستان خیلی عالی بود، من خیلی ازش خوشم اومد. 15 سال 20 سال ازش گذشته، الان مثلا پسرش دانشجوه، ما همدیگه تو بانک دیدیم، داره اینو من یادآوری میکنه. میخوام اینو بگم، خدمات رفاهی اثری میذاره رو کارکنان، یه اثر ماندگاری میذاره که هیچ پولی، هیچ پاداشی نمیتونه بذاره. اوکی، یعنی سرویسی که درست در جای درست، سرویس درستی که در زمان درست خودش ارائه میشه به کارکنان، چنان طرفو انگیج میکنه که سالهای سال یادش میمونه. خدمات رفاهی این ویژگی رو داره. برای همین کارکردش متفاوته از کش. ببین شما یه پاداش میدی، پاداشه یه انگیزش ایجاد میکنه، نمیگم نمیکنه، ولی اثرش بردش کمه. یعنی تا 2 هفته یادش پاداش گرفته دیگه، تا 1 ماه یادش پاداش گرفته، مطمئنم بعد از 1 هفته، بعد از 2 هفته دیگه، بعد از 1 ماه کاملا یادش رفته و حالا منتظر پاداش بعدی. اما خدمات رفاهی یه تفاوتی داره. وقتی تو میبری اون سرویس رو و سرویس میدی به کارکنان، یک کارکنان یادشون میمونه، 2 تأثیری میذاره رو زندگیشون که بسیار ماندگارتره. میخوام 2 تا تجربه تعریف بکنم. توی شرکتی من کار میکردم و ما توی ماه 3 تا بسته مختلف میدادیم به کارکنان. این بسته چیزای مختلفی بود، توش برنج بود، گوشت بود، روغن بود، چیزای مختلف. از کارکنان نظرسنجی کردیم، پیشنهاد کردن که بسته رو حذف کنین، پولشو بدین. مدیر عامل شرکت موافقت کرد، گفت خیلی خوب، 2/3 رو حذف میکنیم، پولشو میدیم، 1/3 بمونه. این کار انجام شد. تو سال بعدی ما نظرسنجی کردیم از کارکنان، به ما گفتن که منابع انسانی ما خیلی ضعیف‌تر شده، امسال کمتر به کارکنان توجه میشه. ما یه فوکوس گروپ تشکیل دادیم که چرا. گفتن خب ببین شما پارسال مثلا برنج میدادین، گوشت میدادین، اینو میدادین، امسال چیزی نمیدین. و گفتیم خب ببین الان پولشو میدیم، با این پولی که میدیم شما نمیتونین اینا رو بخرین. گفتن نه، اون یه چیز دیگه بود. ببین آدما وقتی کالا و سرویس میگیرن، مثلا وقتی مستقیم میره ورزش میکنه و برنامه ورزشی شرکت تعریف کرده، قشنگ کارکنان یادشون میمونه که اینو شرکت داده. اما من به شما کارت هدیه میدم، شما میری خودت یه چیزی خرید میکنی یا باش میری قسطاتو میدی، اصلا یادت نمونه اینو شرکت دادی. خب و وقت میگن منابع انسانی ضعیف‌تر شد. یعنی اینا قابل تبدیل به همدیگه نیستن، هر کدوم کارکرد خودشونو دارن. یه تجربه دیگه، من سال 89 رفتم یه شرکت نفتی وارد شدم. اولین درخواستی که از من بود این بود که این هدیه تولد رو عوض کن. اون شرکت یه هدیه تولد میداد، هدیهش خیلی باحال بود. یعنی یه کیک تولد و روز تولد شما از که میرفتی خونه، دم خونه آورده بودن، پیک میورد تحویل میداد و خیلی چیز جالبی بود. اما تا این هدیه 10 سال تکرار شده بود. کارکنان میگفتن دیگه این بی‌مزه است، دیگه یه چیز دیگه بدین. ما نظرخواهی کردیم، سال 89 داریم صحبت میکنیم، یه کارت هدیه دادیم 150,000 تومان، عرض کنم خدمتتون یه شاخه گل و یه نامه تبریک تولد با امضای جوهری مدیر عامل. یعنی این پکو روز تولد شما میذاشتیم رو میزت.
به نظر میاد هدیه خوبی. یادمون باشه 150 تومن سال 89 یعنی $150. اگر برام به قیمت دلار تبدیلش کنی عدد خوبیه، هدیه ارزنده‌ای بوده برای سال 89. آخر سال نظرسنجی کردیم، واژه‌ای که به کار بردن این بود که کرامت نیروی انسانی در شرکت زیر پا گذاشته شده و یادم نمیره. خب منم همین سوال شد، پرسیدیم که چی شده، چه اتفاقی افتاده. گفتم شما پارسال هدیه میدادی، امسال اومدی هدیه تولد حذف کردی و ایده خیلی کمی یادشون بود این هدیه تولد جایگزین شده با یه کارت هدیه. مهمترینش مدیران اصلی شرکت بودن که میگفتن آره این خیلی کار خوبی کردی و غیره، ولی این هدیه تولد حذف کردی، کار خوبی نکردی. میدونی یعنی آدما یادشون رفته بود که اون کارت رو گرفتن. اوکی، پس تو ذهن اونها مهم ادراکشونه دیگه، ادراکشون میگفت این هدیه حذف شده، پس شرکت مثلا پارسال این کارو قشنگتر انجام میداده. میخوام بگم وقتی خدمات رفاهی حذف میشه، شما یه تیکه مهم، یه ابزار تاثیرگذاری خیلی مهم رو از دست دادی و حیف اینو از دست بدی. چیزایی مثل برنامه ورزشی، چیزایی مثل بیمه تکمیلی، چیزایی مثل ناهار، اینجور چیزا تو شرکت‌ها مهمن و اتفاقا وقت رو تلف نمی‌کنن. شرکتایی که ناهار نمیدن، کارکنانشون همیشه حدود ساعت 11 تا 1 دنبال اینن که امروز ناهار رو چیکار و یه وقت قابل توجهی تو شرکت تلف میشه که هیچکس اندازه‌گیریش نمیکنه و اگه اینو اندازه‌گیری کنن اصلا میرسن به اینکه بابا خیلی به صرف است که ما ناهار بدیم. واقعا نکته درستی. یه نکته آخر میخوام اضافه کنم، این پی مدل نوشتن و اجزا تعریف کردن، یعنی ثابت داشتن، متغیر داشتن، خدمات رفاهی، صندوق وام داشتن، به شما کمک میکنه تو شرایط مختلف بتونی مسئله رو بهتر حل کنی. میخوام 2 مثال بزنم راجع به اتفاقاتی که در واقع پیش اومد و ما تونستیم با داشتن اجزای مختلف اینا رو به درستی مدیریت بکنیم. اولین مثالم راجع به تورم شدید تو سالهای دهه 90، یعنی تورم رفت بالا، قیمت دلار گرون شد و خب حقوق دستمزد یا قدرت خرید اومد پایین. ما خدمات رفاهی داشتیم و به جای اینکه بیایم قسمت کش رو بالا ببریم، تو شرکت ما این امکان وجود داشت و کارکنان هم متقاضیش بودن که سبد خدمات رفاهی رو تقویت کنیم. و سبد خدمات رفاهی خیلی تأثیر گذاشت روی انگیزش کارکنان، حفظ کارکنان و مخصوصا وقتی میرفت تو خانواده کارکنان، تبدیل شد به یکی از اون امتیازهای خیلی خاصی که ما تو منابع انسانی انجام دادیم، پوینت‌های مثبتی که گرفتیم. وقتی قسمت‌های مختلف وجود داره، شما میتونی بری رونا کار کنی و مثلا وقتی که شما نگاه میکنی ترکیب جمعیتی شرکت رو، میبینی شرکت جوونی سر و کار داری. باز این تو تجربه من بود. این شرکت جوون بیشترشون دارن ازدواج میکنن یا ازدواج کردن، قرار بچه دار بشن. خب حالا بیمه تکمیلی جوری میگیرم که شرایط اون چی میگن زایمان و غیره خیلی ساده تر باشه، بودجه بالاتری داشته باشه، تسهیل بکنه، اون گل تولد رو تعریف میکنم و غیره. یعنی تو الان اینجا امکان داری، چون این خدمات رفاهی وجود داره، بیا یه پلنینگ متفاوتی انجام بدی بدون اینکه بودجه خیلی زیادی هزینه بکنی، یه سرویس خیلی خوبی بدی و تاثیر خیلی زیادی بگیری. خیلی قشنگ بودین. مرسی، متشکرم. حالا اگه نباشه چالش پیدا میکنی، یعنی همه چیزو کش میبینی، خب پس قدرت مانور تو کم کردی و همش باید هی بودجه رو زیاد کنی، مخصوصا تو شرایط تورمی و به نظر این برای شرکت کمر شکنی. بله. خیلی جذاب بود برای من و واقعا اینکه به قول شما حالا مزایا یا قسمت خیرکش، آدما نقدی رو حق خودشون میدونن و احساسات آدما درگیر نمیشه، ولی کاری که حالا مزایای هر شرکت میکنه که احساسات آدما رو درگیر میکنه، تجربه میسازه که به قول شما حالا 10 سال دیگه هم شما رو یه جا ببینه واقعا. یادش هست واقعا. حالا این بحث رو بخوایم جمع بندی کنیم، من قبول کردم که اینکه مزایا باشه خوبه، توی ترکیب باشه، بسته داشته باشه، ثبات داشته باشه، ولی بازم به قول شما این که شرایط شرکت رو ببینیم، مثلا اینکه ببینیم به چه دسته‌ای چه جوری می‌خوایم و بالانس کردن چطور باید باشه، اینکه بالانس غیر نقدی و نقدی توی کیک جبران خدمات به چه صورت باید باشه. من تو اون واژه پی مدل میخوام خیلی تاکید کنم، یعنی بالانسی که میگینی من طراحی میخوام. ببین این تیکش خیلی مهمه که من مدیر HR به این برسم که من طراحی لازم دارم. خب پس طراحی یعنی بالانسش بکنم دیگه. خب اوکی، حالا اولینش اینه که عرفام چیه، من تو صنعتی که دارم کار میکنم چه عرفایی وجود داره. دومیش اینه اصلا مخاطب من کیه. ببین کارگرا یه جورن، کارشناسا یه جورن، کارشناسای ارشد یه جورن، سن و سالشون چطوریه، من تو چه محیطی دارم کار میکنم، شرایط عادیه، شرایط تورمیه، همه اینا تاثیر میذاره روی اینکه بالانسش بکنی. خب اما من برای بالانس کردن دوباره به شرکت‌ها پیشنهاد میکنم که برگردن و پی مدلشون رو بر اساس یه الگویی طراحی بکنن، الگویی که بازار میگه بهینه است. خب یعنی ما برای طراحی باید بریم حقیقتش سراغ بازار. ما نمیتونیم خودمون بشینیم یه چیز متفاوت رو تعریف بکنیم، اجرا بکنیم. تو صنایع مختلف عرف‌های مختلفی وجود داره.
اوکی، من باید اون عرفه رو بشناسم، بر اساس اون عرفه میتونم توش خلاقیت و نوآوری داشته باشم حتما، اما اول باید عرفه رو بشناسم. عرفه چیه؟ از کجا؟ ببین سرویا یکی از پاسخهایی که میدن همینه که ترکیب چطوری داره پرداخت میشه، عرف‌ها چطوریه. اوکی، یعنی ما سروی نیاز داریم حتما برای اینکه بتونیم یه سری چیزها رو جواب بدیم، تعادل داخلی، تعادل خارجی، ترکیب پرداخت. اگه میخوایم اینا رو جواب بدیم ما نیاز داریم بریم سراغ سروی ها. خب حالا تعادل داخلی نه، تعادل داخلی میشه یه جور دیگه نگاه کرد، ولی تعادل داخلی بذاریمش کنار، تعادل خارجی و ترکیب پرداخت حتما سروی میخواد. بدون سروی شما نمیتونی بپردازی بهش، امکان نداره. بحث تعادل داخلی و خارجی رو کردین، من میخوام یه خورده روی این وایسیم مگه میشه. حالا یکی از چالش‌های بزرگ اشاره اینه که 2 نفر با عنوان شغلی یکسان در یک واحد با مسئولیت‌های مشابه امکان داره پرداختی متفاوتی داشته باشن. بله. و طبیعتاً هم آدم ناراضی میشه دیگه، میبینه میگه خب من دارم همین کار رو انجام میدم، شرایطم هم یکی، چرا داریم متفاوت دریافت میکنیم؟ و برداشت من اینه عمدتاً مثلا به خاطر اینکه یکیشون تونسته با مدیر بیشتر چونه‌زنی کنه یا شرایط جذب بهتری داشته و این باعث ایجاد نارضایتی میشه. حتی بین واحدهای مختلف هم ممکنه پیش بیاد، یکی مثلا تو واحد بازاریابی باشه، یکی تو واحد آیتی باشه و اینا بازم شرایط و مسئولیت‌ها و کار یکسانی دارن انجام میدن ولی حقوقاشون متفاوته، صرفاً به خاطر اینکه توی 2 تا دپارتمان جدا هستن و حالا این حس خیلی بدی توی همکار ایجاد میکنه. ما خودمون تو حوزه تجربه کارکنان کار میکنیم، من نمیتونم بگم چقدر آدما میان این حرفو به ما میزنن که چرا فلانی داره اینقدر میگیره، من اینقدر سابقه دارم، تحصیلاتم فلانه. چطور میشه این حس بی‌عدالتی و مدیریت کرد، یعنی عدالت رو بیشتر کرد تو این موضوع؟ به نظر من سوال خیلی خوبیه، یه سوال خیلی کلیدی و پایه‌ایه. تعادل داخلی اینترنال اکویتی یعنی من به آدم‌های همسان، به آدم‌های شبیه هم، وقتی میگیم شبیه هم یعنی شغل و شاغل شبیه هم، اوکی، نسبتاً همسان حقوق بدم و تعریف کنم تفاوت رو چی گذاشته میشه. یعنی وقتی میگم مثلا این بالاتر از اینه، همکار A من بالاتر از همکار B یا این شغل بالاتر از شغل B، بر اساس یه چارچوب و یه قاعده اومده باشم این کارو کرده باشم. این میشه تعادل داخلی. سوال اولش تو تعادل داخلی اینه که الان وضعیت تعادل داخلی چیه و اگه میخوای اینو بسنجی، خب تو تعادل رو چی تعریف کردی؟ شما تعادل رو شغل تعریف کردی، این میشه جاب اِوالویشن. اوکی، رو شاغل تعریف کردی، میشه مدل شایستگی یا توانمندی یا شایستگی. رو ترکیبی از اینا تعریف کردی، چطوری تعریف کردی؟ ببین شما تو سوالت چند تا واژه گفتی که میخوام توجه بدم. من تحصیلاتم با این یکیه، من سابقه کاریم با این یکیه. خب اوکی، آیا واقعا پرداخت باید بر اساس تحصیل و تجربه تعریف بشه؟ کاری ندارم این شکلی هست تا در عرف شرکت‌های ما خیلی جا داره اینطوری تعریف میشه، ولی واقعا باید روی این تعریف بشه یا باید روی این تعریف بشه که من شغلم چیه، چه شرح وظیفی دارم، اون شغلش چیه، چه شرح وظیفی داره، من چه شایستگی دارم، اون چه شایستگی داره. به نظرم این خیلی بهتره. منتها یه چالش پیش میاد، چالش بزرگی پیش میاد. ما شغلمون رو خیلی خوب تعریف نمی‌کنیم. شغل وقتی میگیم یعنی شناسنامه شغلی که تو شرح وظیفه مشخص تعریف شده باشه. اوکی، پس اگه من میگم من شغل‌های خوبی دارم، یعنی من یه سری شناسنامه دارم که به تک تک آدما دادم. حالا بریم اونور بشمریم تعداد شرکتایی که شناسنامه دارن و شناسنامه‌شون رو به کارکنان میدن، نه اینکه شناسنامه‌شون بایگانی شده تو کمد اچ آر. این دو تا با هم خیلی فرق میکنه. یعنی به من جهانگیر روزی که استخدام میگم میگه ببین جهانگیر شرح وظیفه تو اینه. درست شد. چند تا شرکت اینطوری داریم؟ من میگم زیر 10%. فکر میکنم زیر 10%. من آمار دقیق ندارم اما از چیزی که تو سرویا میبینم زیر 10% هستن شرکتایی که این کارو میکنن، تعدادشون کمه، نمیتونم بگم نیستن. پس بسیاری از شرکت ها، حالا درصدم نگیم، شغل خوب تعریف نکردن. درست شد. شغل فقط شده این که تو کارشناس منابع انسانی هستی. اوکی. بعد برای کارشناس منابع انسانی هم ممکن شرح وظیفه وجود داشته باشه، ممکن شرح وظیفه انقدی دارن که به همه میگن. باز این تعریف شغل نیست. اوکی، این تعریف شغل نیست. نه، یه چیز دقیق تو استخدام شده، این 7 تاسک اصلی تو، این من میگم شغل. درست شد. این اصلا شغل یعنی من چه کارهایی دارم برای شرکت انجام میدم. حالا بعد میتونه بیشتر تفصیلی بشه، چه اختیاراتی دارم، چه چیزایی دارم. ما کمتر این شکلی تعریف میکنیم. خیلی خوب، شغلی که خوب تعریف نمیشه. میریم سراغ شایستگی. شایستگی یعنی که خیلی خوب جهانگیر تو چه توانمندیایی داری، مثلا تو کارت اچ آر، چه میدونم قانون کار چقدر بلدی، جبران خدمات چقدر بلدی، اینا رو چقدر بلدی و غیره، و این برای یه مدلی تعریف شده باشه که به من بگن خیلی خوب ببین تو کار تیمیت ضعیفه، کار تیمیت تو تقویت کن، تو مثلا برای شغل احتیاج جبران خدمات مثلا سطح 2 بعد بشی سطح 3. خیلی کم دوباره این اندازه‌گیری میشه.
یعنی ما مدل شایستگی هم خیلی کم داریم. مدل شایستگی که ازش استفاده کنیم، اجرا کنیم، ارزیابی کنیم، فیدبک بدیم، ارتقا بدیم. خب نکته منم دقیقاً همینه. یعنی فقط اینو میخوام بگم. ببین پس این دوتا رو نداریم. یعنی اینو فقط تمومش بکنم. میایم رو چی وای میسیم؟ میایم روی نظر مدیر وای میسیم. یعنی الان جدیداً مثلا خیلی باب شده، خیلی زیاد میگن تجربه تحصیل بده، بذاریمش کنار. خب روی نقد داریم، ما میتونیم روش صحبت بکنیم که تجربه تحصیل بده، خوبه، چطوریه. تجربه تحصیل یه چیز قابل اندازه‌گیریه، خوب یا بد، خوب یا بد. ما یه چیز قابل اندازه‌گیری رو میذاریم کنار، درست شد. یه چیز غیر قابل اندازه‌گیری که قطعاً مشکل داره و خیلی سلیقه‌ای جایگزینش می‌کنیم. یعنی یک الگوی ضعیف و حالا فرض کنیم ضعیف رو با یه مدل بسیار ضعیف‌تر جایگزین می‌کنیم. شغل شاغل هم که نداریم. اون الگوی ضعیف‌تر منظورتون نظر مدیره؟ نظر مدیر. دقیقاً نظر مدیر به نظر من الگوی قوی نیست، چون بارها دیدم مدیر خیلی راحت نظرشو عوض میکنه. به یه کارمندی همش داره پشت سر هم ای میده، بعد یه دفعه سر سال میگه اینو اخراجش کن. میگیم خب تو که همش داشتی بهش ای میدی. نه، من دلایل دیگه‌ای داشت بهش ای میدادم. خب ببین نظر مدیر خیلی چیزی نیست تو بتونی روش اتکا بکنی. اوکی، چون یک تغییر میکنه. اونم باید فرمت داشته باشه، اونم باید ساختار داشته باشه. من نمیتونم همینجوری بگم این 80 این 100 این اینطوریه. اونم دوباره برگشتیم سراغ پرفورمنس منیجمنت. خب پرفورمنس اپریزال. به هر حال ما یا شغل تعریف میکنیم، شغل شاغل تطبیق میدیم، یا مدل شایستگی داریم و از یه روش میم استفاده میکنیم، یا میریم رو نظر مدیر وای میسیم. در غیاب اینا طبیعیه که ما باید حس ناعدالتی رو تجربه کنیم. خب یعنی میگه حساب کتابی نداره و وقتی این شکلیه خیلی پاسخ درستی هم بهش نمیشه داد. این مهمه. اوکی، چرا تجربه تحصیل اینقدر پررنگ میشه؟ خب پیشینه مدل هایی که ما استفاده می‌کردیم، یعنی برگردیم به 40 سال پیش، اوکی، اونا مبتنی بر تجربه تحصیل بوده. این مدل ها برای زمان خودشون و برای بعضی از صنعت‌ها هنوزم جواب میده. این خیلی مهمه. یعنی مثلا برید توی شرکت تولید هنوز کار میکنه، خیلی خوب کار میکنه. خب دنیا عوض شده، شرکت‌ها با تکنولوژی متفاوتی کار میکنن، ما هم عوض شدیم، ما هم شرکتایی داریم با فناوری متفاوت کار میکنن، دانش بنیانن. دیگه به اون ابزار نمیشه جواب داد. ابزار جدید مدل شایستگیه، ابزار جدید تعریف جدید شغله. ما خیلی کمتر از اینا استفاده میکنیم. پس حس ناعدالتی اگه قراره در واقع بتونه پاسخ درستی بهش داده بشه، اینه که چارچوب‌های درستی بسازیم. منتها این چارچوب‌ها رو ساختن به یه سری مشکل برمیخوره که مهمترینش همون نظرات و سلیقه‌های مدیراست. ببین ما متاسفانه اومدیم به قدرت خیلی زیادی دادیم به مدیرا، حالا می‌خوایم یه سامانش بدیم، اینو بسازیمش، کار خیلی سختی پیش رو داریم. من نکته خیلی درستیه. حالا من جنبندی میخوام بکنم اینه که ما معیارهای درستی برای شغلمون بتونیم اندازه. حالا بازم مثل اون قضیه پرداخت به شرایط شرکت ربط داره. اینکه حالا به قول شما هنوز توی شرکت تولیدی ممکنه سابقه جوابگوی ما باشه، ولی که معیارهامون برای تفاوت قائل شدن بین آدما و شغل‌ها توی شرکت مشخص باشه، میتونه به این کمک کنه این حس بی‌عدالتی کمتر بشه. دقیقاً. از اون بر نگاه کنیم، چون که حس آدما خودشونو با بیرون سازمان هم مقایسه میکنن و میبینن کی شبیهشونه و چقدر داره میگیره، حالا به صورت غیر رسمی میفهمن و معمولاً HR از این بازی خیلی عقبن. یعنی نمیدونند که حالا توی سطح بازار چه پرداختی هایی داره انجام میشه، نه اینکه نمیدونن، حالا از طریق شبکه‌شون و حالا منابع انسانی دیگه معمولا میفهمن، از مصاحبه‌های استخدامی میفهمن، ولی غیر رسمیه. یعنی یه دیتا پوینتی نیست که شما بیاین بر اساسش سیاست پرداختی شرکتت رو تعیین کنی. و حالا توی صحبت شما اشاره شد حالا سروی‌های حقوق دستمزد یکی از ابزارهای خیلی خوبه که شما من میدونم دارید انجام میدید. خیلی دوست دارم راجع به اینم با هم صحبت کنیم. حالا میدونم حالا تو صنعت آیتی و جاهای مختلفی دیگه دارید انجام میدید، ولی حالا نمیدونم با حرف من موافق هستید، سروی حقوق دستمزد فراگیر نیست. یعنی خیلی جاها ما خلأ داده داریم همچنان. من موافقم کاملا. و اینکه انگار پرداخت به کارکنان یه جعبه سیاه توی شرکت ها. این جعبه سیاه که دارم میگم نه برای کارکنان که نمیدونن چجوری داره پرداخت میشه و حالا مراحل بعد، برای خود شرکت، این که بخواد بدونه
کجای بازار وایساده چجوری پرداخت کنه. حالا بعد به بحث‌های قبلیمون برمیگردیم. این خودش نمیدونه دیتا پوینتی نداره که بر اساسش تصمیم بگیره و میخواستم خب چجوری میشه پس این حس بی‌عدالتیه که مقایسه میکنن با شرکت دیگر رو برطرف کرد؟ ابزارمون چی میتونه باشه؟ مرسی. ببینین من فکر می‌کنم هر اچ آری در حوزه جبران خدمات دو تا چیزو خیلی خوب باید بتونه جواب بده. تعادل داخلیم چطوریه، تعادل خارجیم چطوریه. این دو تاشو باید بتونه جواب بده. حتما تعادل داخلی مقدمه بر تعادل خارجی. اوکی، اما تعادل خارجی هم خیلی مهمه. نمیشه از کنارش گذشت. شما اگه می‌خوای پی مدل داشته باشی، اساساً باید بدونی کجای بازار هستی. چون گفتیم این ترکیب این آدم‌هایی که داری رو دسته‌بندی کردی، حالا کجای بازار می‌خوای بهش پرداخت کنی. وقتی میری سراغش، می‌بینی که داده نیست. درست. یعنی ما تو ایران واقعا یه مشکل جدی داریم راجع به داده ها. وقتی میخوای اینو برداشت بکنی، کار شما مبتنی بر نمونه است. تمام سرویایی که ساخته میشه، چه سرویایی که مشاور میسازه، چه سرویایی که خود اچ آر میسازن، چه سرویایی که شرکت‌های جذب و استخدام میسازن، مبتنی بر نمونه است. اوکی، پس نمونه توش خیلی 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 مهمه. یعنی چی مبتنی بر نمونه؟ مبتنی بر نمونه یعنی من میرم از یه تعدادی از افراد یا از تعدادی شرکت‌ها سوال میکنم که به من داده بدن و یه جامعه نمونه آماری میسازم. اوکی، کل جامعه رو نمیپرسم. کل جامعه رو من نمیتونم پوشش بدم، چون من که نمیتونم از همه شاغلین بپرسم. چون بانکی وجود نداره از همه شاغلین بپرسم بگم اگه بانکی بود که کار ما آسون بود. خب پس هر کسی داره حقوق دستمزد خودش رو میگیره. من باید برم سراغ یه نمونه‌ای که این نمونه بتونه به من یه برآوردی بده از اینکه عدد واقعی چیست. الان اینجا اشتباهات زیادی اتفاق میفته. اوکی، یعنی یه نکته گفتین، من بر اساس شبکه خودم، بر اساس آنچه اطراف خودمه، بر اساس آنچه مخاطب خودمه برداشت میکنم عدد اینطوریه. یعنی بر اساس یه نمونه ناکافی برداشت میکنم که عدد اینه. اوکی، خب حالا بیام نمونه رو بزرگ کنم دیگه. یعنی بهترین راهی که میتونم بگم عدد چیست، پیش بینی من نزدیک بشه به جامعه، استفاده از روش‌های آماری. روش‌های آماری هم میره سراغ نمونه ها. هر چی تعداد نمونه بیشتر بشه، یعنی تعداد شرکت بیشتری بیاد مشارکت بکنه تو اینجا، کار من اچ آر راحت‌تر میشه. یه واقعیته. یعنی من به جای اینکه خودم برم سروی کنم که انرژی خیلی زیادی میگیره که دونه دونه در بیارم این چقدره، عددش چیه، کجا چی میگیره، فیش حقوقیشو میگیرم مطالعه میکنم. خب مگه چند تا فیش حقوقی میتونی بگیری؟ 2 مگه همه اعداد تو فیش حقوقی هست؟ 3 خیلی از شرکت‌ها پرداختای دیگه‌ای دارن اوکی که اصلا نقدیه ها، خب ولی تو فیش حقوقی هم دوباره ذکر نمیشه. درست شد؟ پس تو باید بتونی سبد کامل‌تر رو بیای نگاه بکنی. و در ضمن وقتی داریم راجع بازار جذب و استخدام صحبت میکنیم، 2 تا 3 تا شرکت نیستن بازار جذب و استخدام. مثلا شما میخواید دیولپر بگیری، همه کسایی که دیولپر دارن و نیاز به دیولپر دارن میتونن از تو نیرو بگیرن. یعنی میتونن نیروی تو رو بردارن ببرن. تو هم میتونی از همه کسایی که دیولپر دارن بری نیرو بگیری. چون بعضی وقتا اچ آر که شرکت نمیکنن تو مطالعه میپرسم چی، میگه ببین من 2 تا شرکت رو میخوام، اگه این 2 تا شرکت رو داری من بیام. این سوال خیلی سوال اشتباهیه، چون اصلا قرار اطلاعات سروی محرمانه باشه، قرار نیست توش اطلاعات هیچ شرکتی افشا بشه. پس اگه شرکت ای و بی هم هستن، ما امسال توی سروی فناوری اطلاعاتمون بیش از 55 تا شرکت داریم، اما شما که تو شرکت میکنی نمیفهمی اطلاعات حقوق دستمزد فلان شرکتی که هست تو مطالعه چی، چون قرار نیست بفهمی، قرار محرمانه باشه. پس این سوال به نظر من خیلی صحیحی نیست که فلانی هم هست یا نه. حتی اگه فلانی هم باشه میاد میره توی جامعه بزرگتر، اون در واقع کاملا اعداد مخفی، معلوم نیست مال چه شرکتی. آره محدوده رو میسازه ها، قبول دارم. اوکی، یه مطالعه خوب باید به منابع انسانی کمک بکنه که محدوده بازارش رو خوب بشناسه. منظور از بازار دوباره یعنی چی؟ یعنی جایی که من میتونم ازش نیرو بگیرم و جایی که اون میتونه بیاد نیروی منو برداره. هر شرکتی که این امکانو داره، یعنی من شرکت رو نگاه میکنم میگم این نیروی دیولپر داره، میتونی ازش بگیری؟ میگه خب آره میتونم بگیرم. اون میتونه از تو نیرو بگیره؟ آره. اینکه نمیتونه یه بحث دیگه است. خب پس این میشه بازار من. حالا من باید بتونم به شرکت رو توی سروی خوب جواب بدم این بازار اعدادش از چند تا چنده. اوکی، حالا شرکت‌ها باید بتونن خودشون اینجا بیان جایابی کنن، استراتژیش و سیاستشون رو تعیین کنن. من کجای این محدوده میخوام باشم؟ من میخوام میانه باشم، من میخوام چارک بالا باشم، من میخوام دهک بالا باشم، یا نه من میخوام چارک پایین باشم یا دهک پایین. هر کدوم از اینا پشتش استدلال وجود داره که کجا میخوام باشم. اوکی، پس بتونم جایابی کنم. چرا داده ها وجود نداره؟ یعنی چرا بلک باکس، یه جعبه سیاهه؟ سوال خیلی خوبیه. از نگاه من 2-3 تا دلیل داره. اولین دلیلش اینه که خود شرکت ها خیلی تمایل ندارن اچ آر که بیان مشارکت کنن تو اینجا. چرا؟ به همون سوال تعادل داخلی برمیگرده. چون وقتی میخواد بیاد مشارکت کنه تو اینجا، بعد یه روش جاب مچینگی، جاب اِوالویشنی داشته باشه، درسته که بیاد شغلاشو مچ بکنه. من اینو میشنوم میگه مثلا من میگم خب شغلاتون رو چی چیندین؟ تو جذبم باید بتونم بگم کی جونیوره، کی میده، کی سینیوره.
درست شد. بعد یه روشی داشته باشم، پس بعد یه الگوی تعادل داخلی داشته باشم. اگه وجود نداره تعادل خارجی هم نمیتونم بیام جواب بدم، شاید مچش بکنم. من یه لحظه شما رو نگه دارم، فکر کنم شما بیاد یه خورده راجع به این که اصلا چجوری سروی انجام میدید صحبت کنید، حالا چون میترسم مخاطب گم شه. بذار من نگم من چجوری سروی انجام میدم، میگم سروی ها چجوری ساخته میشه. این قشنگ‌تره چون قرار نیست من روش خودم رو تبلیغ کنم. اوکی، ما دو جور سروی داریم تو دنیا. یه جور سروی بر اساس خود اظهاری افراد ساخته میشه، یعنی کسایی که داوطلبن میان میگن من حقوقم انقدر انتظارمه و غیره، حالا با یه فرمتی عدد گزارش میکنن، یه شرکتی اینو انجام میده، گزارش رو پابلیک میکنه، در واقع پابلیش میکنه برای عموم در واقع میفرسته. ما تو ایران دو سه تا از این گزارشات داریم. این گزارش‌ها نه اینکه بد باشن، داره انتظارات آدما رو نشون میده، منتها توش یکی دو تا نکته وجود داره. یک، من خودم میگم جایگاهم چیه و اینو ببریم کنار اون بذاریم که ما خیلی راحت به آدما جایگاه میدیم. مثلا توی شرکت 30 نفره میاد میگه من سی لولم، حالا سی لول میره تو اونجا اونم میگه سی لول دیگه، طرف اشتباه نمیگه، دروغ نمیگه، واقعا سی لوله، اسمش سی لوله. ولی خب اون سی لول رو بریم یه شرکت مثلا 5000 نفر استخدام کنیم، شاید کارشناس هم استخدامش نکنیم. یعنی اولین اشکال توی جایابی افراد اتفاق میفته. نکته دوم تو اینجور سرویا عدد حقوقه. عدد حقوق خیلی واژه قابل تعریفیه. این الان این حقوقی که داریم میگه چیه؟ سال، ماه، خالص، ناخالص، اضافه کار توش هست، پاداشو حساب کردی، خدمات رفاهی بهش جمع کردی. یعنی اینکه تو چه عددی انتظار داری بگیری سال دیگه خیلی حرف کلیه راستش. خب و میگم توش اینا باید مشخص بشه این خالص ناخالصه. چرا این کارو نمیکنه؟ نه اینکه بلد نیست این کارو نکنه، هر چی بیای دقیق ترش کنی، کارو سخت تر کنی، تعداد پاسخ دهندت کمتر میشه. درست شد؟ پس اونم میاد یه سوال کلی میپرسه، یه نمونه بزرگتری از جامعه رو پوشش میده، اما توش ابهام وجود داره. این از خودش باید بپرسی کسی که این سروی تعیین خالصه، ناخالصه، اضافه کار توشه، اضافه کار توش نیست، پاداش داره، پاداش نداره. میدونی این سوالا باید جواب داده بشه که از نگاه من اینا توش ابهام وجود داره. یه مسئله پیچیده‌ایه که ما با یه سوال ساده سر می‌کنیم که جوابش رو بدیم. و جالب هر طرفدارای خودشو داره، من نقدش نمی‌کنم، ولی مهمه اینا جواب داده بشه، جایگاهت حتی الامکان درست باشه، دو تعریف پرداخت و حقوق دستمزد مشخص باشه. سرویایی که یه مشاور انجام میده، حالا یه شرکت ثالث انجام میده، اینطوری بگیم بهتره، یه شخص ثالث انجام میده، معمولا توش یک روش جاب مچینگ وجود داره. این باید وجود داشته باشه. چرا؟ چون شرکت‌های با تنوع مدل‌های جاب اِوالویشن مختلف میان و میخوان داده‌شون رو بذارن روی نردبون. تو خارج از ایران اونجایی که شرکت بلوغ بیشتری دارن، هر کدوم از اون شرکت‌های مشاور سروی خودشونو دارن. این مثلا مرسر برای خودش سروی داره تو سراسر دنیا و کارش آسان‌تره چون همه بر اساس آی پی دارن کار میکنن، پس جاب مچینگ انجام شده آلردی. ما تو ایران این کارو نمیتونیم بکنیم چون جاب مچینگامون، یا بهتر بگم ببخشید جاب اِوالویشنامون متفاوته. یعنی اگه ما 55 تا شرکت آی تی داریم، اینا یه تعدادشون جی جی اس ان، یه تعدادشون مرسرن، یه تعدادشون اصلا سیستم ندارن، یه تعدادشون یه سیستم دیگر رو دارن استفاده میکنن، مثلا جی 20 ان. خب حالا ما همه رو بچینیم کنار هم دیگه، از توش یک نردبان یکسان داریم، کار خیلی سختیه. اوکی، ولی باید شدنی بشه. یعنی اگه نتونی این کارو انجام بدی، تو هم سرویت دوچار چالشه از این منظر. دو، باید حتما یه تعریف ساختار پرداخت داشته باشی. منظور از حقوق ثابت چیه؟ منظور از پرداخت متغیر چیه؟ منظور از خدمات رفاهی چیه؟ چیا رو بیاریم، چیا رو نیاریم؟ این دو تا رو که تعریف می‌کنی، حالا شرکت‌ها داده میدن و این داده ها میاد یه پول بزرگی از نمونه رو میسازه. اطلاعات این پول تهیه کردنش دشواره. خب یعنی حقیقتش رو بخوای یه میشن ایمپاسیبله. چرا میشن ایمپاسیبله؟ چون منابع انسانی میتونه بیاد تو این سروی شرکت بکنه که زیرساخت مناسبی برای اطلاعات دادن داشته باشه. یعنی کارکنان خودشو بشناسه، یه ارزیابی داشته باشه از شغل شاغل، ترکیب شغل شاغل، یه چیزی بدون اینا کجان، بتونه بگه کی ساده است مدل ما، ولی به هر حال بتونه بگه کی جونیوره، کی میده، کی سینیوره، کی مدیره، کی معاونه، کی کجاست و بتونه با اون تعریفا مچش بکنه. اطلاعات مالیشو داشته باشه، بخواد که این اطلاعاتو به اشتراک بذاره و بتونه که به اشتراک بذاره. این بتونش برمیگرده به سیاست‌های شرکت، به اون مدیریت شرکت و غیره. خب در ضمن اعتماد دو سویه است دیگه. اونا باید اطلاعات به من بدن، بعد من اعتماد کنن که من اطلاعاتو به کسی نمیدم. خب منم باید به اونا اعتماد کنم که اونا گزارشو به کسی نمیدن، چون این گزارش قراره فقط برای کسایی باشه که تو مطالعه شرکت میکنن. اوکی، تو ایران یه اتفاقی که میفته اینه که هر سال ما با یه تغییر بزرگ مواجهیم. یعنی مثلا شما پارسال، من خودم میگم 55 تا شرکت داشتی باشون کار میکردی، امسال که میری سراغشون میبینی 20 تا از مدیرای منابع انسانی نیستن، حالا یا جابجا شدن رفتن یه جای دیگه، یه عده مهاجرت کردن نیستن، یه عده از مدیر عامل عوض شدن. یعنی یه دفعه میبینی 60% مخاطبت عوض شده.
60% خیلی عدد بزرگی. تو دوباره باید بری صحبت بکنی، وقت بذاری، اینا رو انگیج کنی، بیاری. پس واقعا میشه ایمپاسیبل که میگم من نظر این که اینا تکرار نمیشن. مثلا شما امسال شرکت کردی سال دیگه هم بیا شرکت، اینطوری نیست. دوباره امسال با آرشام 1 صحبت کردیم، سال دیگه آرشام رفته آرشام 2 نشسته، حالا دوباره برای آرشام 1 صحبت بکنیم چه اتفاقی میفته. تونستم توضیح بدم؟ بله. حالا من جنبندی می بود که شما به قول شرکت اول باید زیرساختش رو داشته باشه، یعنی تعریف شغل مشخص باشه و اینکه حالا تعریف پرداخت هم به قول شما مشخص باشه، چه جوری می‌خوایم، چه مزایا چیه، ارزم به حضورتون، حالا کارانه چیه، پاداشا چیه. ما به شرکت کمک می‌کنیم اینا رو تعریف کنه، یعنی ما بهش مدل میدیم و اتفاقا حضور تو سروی کمک می‌کنه اگه سیستمی نداره یه سیستم پیدا کنه. این حسنشه. منتها منابع انسانی باید وقت بذاره. 1 2 وقتی منابع انسانی تو این شرکت میکنه یه جاهایی یه چیزایی میزنه بیرون که متوجه میشه که ببین مثل که منابع انسانی هم خودش مقصره در بعضی چیزا، مثلا عدم تعادل داخلی قشنگ میزنه بیرون تو این داستان. اوکی، پس نشون میده من منابع انسانی مثلا راجع به تعادل داخلی باید یه کاری بکنم. وقتی این اتفاق میفته خب من خیلی کمتر راغب میشم به اینکه برم یه جایی که اشکالام نشون داده بشه. اشکال به کسی نشون داده نمیشه، به خودش نشون داده میشه، خودش میبینتش. خب منتها وقتی آینه میذاری جلوی آدما همیشه از چیزی که تو آینه میبینن خوششون نمیاد. من حس میکنم که شاید بعضی شرکت‌ها میخوان فضا غبارآلود آفرین دقیقاً بمونه. یعنی من باید موافقم. یعنی ببین داره همونو میگیم دیگه. ببین تو خودت خیلی پرداختی که داری میدی همچین سیستماتیک نیست، یعنی ابهام توش داره. اوکی، به قول خودت داری به یه کارشناس ساده‌ات مثلا قد کارشناس ارشدت پرداخت میکنی، تعادل داخلیت مشکل داره، خیلی جدی داری یه کاری براش بکنی، باهاش صحبت میکنی، بهش فیدبک میدی، ببینه به نظر میاد تعادل داخلی مشکل داری، باید کارش بکنی. میگه خب من نمیتونم دستش بزنم مثلا. حالا من با این واژه موافق نیستم که من نمیتونم دستش بزنم. اوکی، واژه درستش اینه من نمیخوام الان دستش بزنم، شاید اولویت نداره یا هر چیز دیگه ای، ولی اینکه نمیتونم و باش موافق نیستم. مثلا من اچ آر هستم که سیستممو بهتر بکنم. اوکی، به هر دلیلی مهمترین کسایی که باید بیان تو این سروی مشارکت کنن خود اچ آرن، یعنی مهمترین کسایی که باید بخوانش. گروه دومی کسایی که باید اینو بخوان مدیران عاملن. ببین برای مدیر عامل هم هزینه نکته مهمیه. من کجای بازار دارم پرداخت میدم، شفاف نیست و غیره. به نظرم یه گروه دیگه که خیلی میتونن تاثیرگذار باشن روی اینکه شرکت‌ها بیان تو این مطالعه شرکت کنن مدیر عامل‌ها. یعنی اون جاهایی که من رفتم و مدیر عامل با این گزارش آشنا شده، گزارشو فهمیده، اصلا امکان نداره شرکت تو سروی شرکت نکنه، حتما میاد، هر مدیر منابع انسانی باشه. پس مدیران عامل هم خیلی مهمه. ما 2 تا مشتری داریم براش و 2 تا منبع مقاومت داریم جلوی گزارش. حس می‌کنم یکی از دلایلی که حالا هنوز فراگیر نشده سروی حقوق دستمزد به اندازه شما به بخش چند دوره برگزار کردی؟ ببین من از سال 97 به صورت پیوسته اومدم این سروی انجام دادم. اول سروی ضعیف بود. اوکی، من قبلا از سروی جای دیگه استفاده می‌کردم، برای تصمیم گرفتم خودم بسازم چون مشاور بودم، مثلا 10 تا شرکت مشاورشون خودم بودم و گفتم خب یه سروی بسازیم با 10 تا شرکت. کم کم اومد رشد کرد. سال در واقع 1400 اومد با یه چیزی حدود 30 تا شرکت انجام شد برای صنعت فناوری اطلاعات و مخابرات. پس من از 97 شروع کردم، ولی از 99 و 1400 خیلی جدی‌تر 30 تا بودیم، شدیم 35 تا 40 تا 45 تا و 55 تا. یعنی رسیدیم توی یه در واقع روند 4 5 ساله به 55 تا شرکت توی صنعت فناوری اطلاعات. سالی یه بار انجام میدم. من سالی 2 بار انجام میدم. یعنی به درخواست خود شرکت‌های صنعت فناوری اطلاعات 2 بار انجام میدم، چون یه بارش انجام میشه برای اینکه افزایش اول سال چی شد. شرکت براشون سواله. یعنی خب افزایش ابتدای سالی افزایش قانونیه، بعضی شرکت‌ها خودشون افزایش میدن، حالا مقدارش چقدره چیه، دوباره کجای بازار میخوام وایسادم اونجایی که میخوام بودم نیستم، چه اتفاقی افتاد. یه بار دیگه این خورداد انجام میشه که الان داده هاشو جمع کردیم بعد گزارش تیر ماه بدیم. یکی دیگه توی چیز انجام میشه تو آذر ماه و نتیجهش دی ماه ارسال میشه برای شرکت‌ها، چون بعضی از شرکت‌ها تعداد زیادی وقتی اینو میگیرن اصلاح میکنن روی حقوق دستمزدشون. حالا شرکت‌ها دی اینو میگیرن برای اینکه بودجه سال آیندهشون رو ببندن. پس تو صنعتی و تو بازاری که تغییر زیاده خوب دوباره انجام بشه. مرسی که توضیح دادید. می‌خواستم به این برسم که به نظر من یکی از چالش‌هایی که هنوز سروی حقوق دستمزد فراگیر نشده و به نظرم واقعاً حالا جا داره که فراگیر بشه، خیر جمعی داره واقعا به نظرم، خیر جمعی زیادی داره، هم برای شرکت‌ها هم برای کارکنان خیلی میتونه کمک کنه و اینکه این فضای غبارآلود و این جعبه سیاه از حالت سیاهی در بیاد شفاف بشه، حداقل برای خود شرکت‌ها. ولی من فکر می‌کنم یکی از چالش‌های اصلی شرکت‌ها اینه که دیتاشون درس پیدا کنه. یعنی اینکه خب من یه شرکتی هم دیتامو بدم، ممکنه دیتام درس پیدا کنه و بقیه شرکت‌ها استفاده کنن. به نظر شما این هست؟ این یکی از دغدغه‌های اصلی این هست. اوکی، چند تا دغدغه وجود داره. یکیش اینه حتما. اوکی،
این دغدغه تا حالا حداقل من جایی ندیدم که مثلا یکی بیاد بگه این اتفاق افتاده. اوکی، من همچین چیزی ندیدم. و خب یه چیزی که شما میخوای ببینی یه نفر میتونی ازش خرید کنی، نمیتونی ازش خرید کنی، میتونی باش کار کنی، نمیتونی، میری سراغ رفرنس چک دیگه، میگه خب قبلا کسایی که پاد کار کردن چطوری بوده. خب اگه یک بار این اتفاق بیفته به نظرم اون داستان دیگه نمیتونه ادامه پیدا کنه. در نتیجه هم شرکت‌ها روش خیلی حساسن، هم من خیلی حساسم روش که به هیچ عنوان اتفاق نیفته و از یه سری روش‌ها استفاده میشه که مطمئن بشیم این اتفاق نمیفته. یعنی ما هر شغلی، هر تخصصی که گزارش میدیم حتما چک میکنیم که اطلاعات حداقل یه تعداد مشخصی از 4 تا شرکت باشه، جوری که اصلا نشه حتی حدس زد، حتی محاسبه کرد شرکت چطوریه. و این تا حالا اتفاق نیفتاده، اما به نظرم دغدغه به جاییه که شرکت‌ها دارن، چون یه اطلاعات محرمانه رو میخوان در اختیار یه نفر دیگه قرار بدن. من خودم همیشه میگم این گزارش مبتنی بر اعتماده. اینکه تو صنعت فناوری اطلاعات شده ساخته بشه، تو بقیه صنایع نشده، شاید دلیلش اینه که من خودم مثلا مشاور 35 تا 40 تا دونه از این شرکت‌ها بودم، با هم کار کردیم، همدیگر میشناسیم، مثلا دادهشون رو داشتیم و غیره. پس شرکت‌ها راحت بودن تو اینکه این داده رو بدن و بقیه هم حالا نگاه کردن به اینکه برای بقیه چه اتفاقی افتاده، کم کم این رشد کرد. و این دغدغه جدیه که دارن. بله، برای همین آشنایی، اعتماد موضوع خیلی مهمیه. یکی از موضوعات مهم، ولی چیزای دیگه هم هستا. همون چند تا موردش رو فکر کنم گفتید. نه، اینکه سوالای شرکت‌ها چیه وقتی میخوان بیان اینجا، یکی دیگه چقدر ما وقت میگیره، چقدر وقت میگیره که این انجام بدیم. تو سروی شما باید بتونی یه زمانی رو تعریف کنی که شرکت یه وقت معقولی بذاره و توی وقت معقولی با یه دقت قابل قبولی گزارشو بگیر. چقدر وقت میگیره حالا؟ ببین، اگه یه شرکتی 500 نفره، به نظر من تو 3-4 روز، به شرطی که سیستم داشته باشه. این خیلی نکته مهمه. پیش‌فرض سیستم داری. خب سیستم ساختن یه چیز دیگه است اصلا. اگه تو سیستم داری، سیستم به معنی اینکه یه شرح شغلی، یه چارچوبی برای شغل شاغل وجود داره، بالاخره یه شرکت 500 نفره تو 3-4 روز کاری میتونه همه داده ها رو بده. اگه سیستم نشه بشه چقدر طول میکشه به نظر شما سیستم توسعه کنه؟ همون شرکت 500 نفره برای الگوی اولش باید یه سری از ساختارها ایجاد بشه حتما. یعنی به نظر من شرکتی که سیستم نداره حتما باید سیستم رو ایجاد بکنه. اوکی، بدون تعارف. یعنی یه حداقلایی وجود نداره، اون داده اصلا به کار ما نمیخوره که بخوایم استفاده کنیم. به نظر من حداقل 1-2 ماه بعد کار بکنه که بتونه اینو بده. منتها نکته اینه وقتی 1-2 ماه کار کرد دیگه الان یه سیستم داره. اوکی، دیگه دوره‌های بعد همون 3 روز بعد همون 3-4 روزه میتونه بذاره. یعنی باید این سیستمی که میسازه حالا حفظش بکنه، البته اینم مهمه دیگه، و یا ارتقاش بده. اینم میشه. و به این موضوع توجه کنیم. فرض کن شما، چون من این درخواست رو زیاد دارم، میگه ما می‌خوایم یه پروژه بازنگری آیین‌نامه و دستمزد انجام بدیم، تعریفش کنیم، اجراش بکنیم، پروژه آیین‌نامه بنویسیم، اجرا بکنیم. خب تو حتما باید اول بدونی تعادل داخلی چیه، تعادل خارجی چیه. اگه نمیدونی که پروژه رو نمیتونی شروع کنی. پس اگه تو می‌خوای بازنگری کنی، می‌خوای بیای، باید دوباره برگردی، بیای توی سروی شرکت کنی که هر دو تاش یه سیستم داشه باشه دیگه، بتونی تعادل داخلی ببینی، تعادل خارجی. ببین استدلالا خیلی جالب. مثلا اونایی که نمیان تو سروی، من می‌خوام بعضیاشو بگم. خب مثلا میگن ببین این داده‌های شما دقیق نیست. اوکی، من اینو شنیدم. ببین بیشتر شرکتایی که میان تو مطالعه از مطالعه راضی ان، برای همین تعدادش داره رشد میکنه. یعنی ما میرسیم 55 تا، احتمالاً امسال بین 55 تا 60 تا شرکت هستن تو مطالعه. این یعنی شرکت‌ها راضی ان. من اگه ازم بپرسن از کجا میفهمی شرکت‌ها راضی ان، میگم خب به خاطر اینکه رخش داره رشد میکنه و من هیچ بازاریابی یا هیچ معرفی ندارم، خود شرکت‌ها با هم دیگه معرفی میکنن. این اول. یه تعدادی از شرکت‌ها طبیعیه که یه نکاتی رو مطرح میکنن. بعضیا میگن اعداد پایینه، بعضیا میگن اعداد بالاست. اوکی، یعنی من هر دو تا شرکت دارم. یه شرکتی میاد میگه اعداد شما خیلی بالاست، یه شرکت دیگه میگه اعداد شما خیلی پایینه. اوکی، مگه بازی نیست؟ خب خدا خیر داده. دقیقاً همین میگم. خب ببین این اعداد پایینه یا بالا، تو بازت پایینه. مثلا اون انتظارش اینه که در بیاد چارک بالا، در میاد مثلا از میانه پایین‌تره. خب این بر اساس یه نمونه، بر اساس یه روش در. خب تو شاید واقعا پایین میانه، چرا انتظار داری حتما چارک بالا باشی؟ اوکی، یعنی واقعا خب شاید یه چالش اصلا تو سروی شرکت می‌کنی اینو بهت نشون بده. اوکی، بعضیا میگن خیلی بالاست. خب ببین شاید حقوق دستمزد واقعا پایینه. اوکی، یعنی خیلی جالبه برای من که واقعا بر نمیگردیم به این. حالا چی کار میکنن؟ ببین برای ما یه تعداد نمونه داریم دیگه. مثلا تو هر شغلی یه تعدادی وجود داره. حالا این تعداد ما به هر حال از نمونه‌ای که تو داری خیلی بیشتره. یعنی مثلا ما چه میدونم 1000 تا نمونه داریم، تو 50 تا نمونه داری. اوکی، اینو میذاره کنار. یعنی میگه ببین روشی که با تعداد نمونه بیشتره میذارمش کنار، از یه روش با تعداد نمونه کمتر و نادقیق‌تر استفاده میکنم. چرا نادقیق‌تر؟ چون دوباره تو که اونجا میری میپرسی از فلانی چقدر بود، دوباره ساختار پرداخت رو تعریف نکردی، پس اعدادت نمیتونه درست باشه. این برای من خیلی جالبه. یعنی چطوری میشه آدما میان یه روش، من نمیگم روش خیلی دقیق، روشی که به نسبت اون روش خودشون دقیق تره رو کنار میذارن، با نمونه بیشتر میرن سراغ نمونه کمتر و روش نادقیق تر. و این یکی از استدلالایی که من از شرکت‌ها میشنوم برای اینکه شرکت نمیکنن. دوباره به نظرم واقعا این موضوعیه که لازمه بیشتر راجبش گفتگو بشه که آره
دو طرف ماجرا شنیده بشه و ولی به نظرم واقعا این خیر جمعی همونجوری که گفتم اینه که به نفع همه شرکت‌ها و کارکنانه که ما دیتاهای دقیق‌تری داشته باشیم. یه خورده دوست داشتم، من کنجکاو بودم راستیت شما با توجه به سروی حقوق دستمزدی که انجام میدید یه بینش و اینسایت خیلی خوبی دارید نسبت به بازار و من می‌خواستم بدونم آیا الگوهای خاصی توی صنعت‌های مختلف وجود داره؟ این برای من کنجکاوی بود. مثلا آیا الگوی پرداخت پترنی توی صنعت آیتی وجود داره یا کارخونه‌ها به شکل متفاوت پرداخت میکنن یا شرکت‌های فروش؟ حالا ما راجع به ترکیب پرداخت و اینا تا الان صحبت کردیم. اگه بینشی از این سروی‌هایی که تا الان انجام دادید به دست آوردید و بتونید با مخاطبای پادکست به اشتراک بذارید خیلی ممنون میشم. ببین تو صنعت فناوری اطلاعات من تجربه بیشتری دارم، یعنی تعداد زیادی از پروژه‌ای که انجام دادم اونجا بوده، پروژه موفق مخصوصا، و خب تعداد شرکتایی که میان تو مطالعه هم شرکت میکنن خیلی بیشتره و به نظرم یه سرویی که جای خودشو پیدا کرده توی بازار. 55 تا عدد قابل توجهیه، 55 تا شرکت. توی صنعت فناوری اطلاعات ما 2 تا الگو داریم که خیلی رایجه. یه الگوی شرکت‌های جا افتاده تر قدیمی. من مخصوصا اینجا استفاده کنم شرکت‌هایی که از نظر سال کار قدمت بیشتری دارن. اینا یه الگو دارن که تعداد حقوق زیاد پرداخت میکنن، یعنی مثلا این شکلی که به تو یه حقوق میدن آخر ماه، آخر هر 3 ماه 2 تا کارانه میدن، مثلا یه پاداش آخر سال میدن خودش 4 تا حقوقه. اوکی، یعنی جمع که میکنی یه دفعه میبینی مثلا این داره 24 5 تا حقوق در سال میده. اوکی، این یک پترنه، یه الگو دقیقاً خب که مشتریای خودش هم داره، یا بهتره بگیم طرفدارهای خودشو داره. 24 5 تا حقوق یا 24 5 نوع مدل پرداختی؟ 24 5 تا حقوق. یعنی من اسم این الگو رو میذارم تعداد زیاد حقوق. اوکی، یعنی اینجوری نیست آخر ماه بیان بهت یه دفعه کشف زیاد بدن، نه، اینو میشکننش در طول سال هی پرداختای خرد انجام میدن. مثلا کارانه میدن، پاداش میدن، خدمات رفاهیشون رو یه بسته میکنن. جمع که میزنی میبینی معادل 24 5 تا x یعنی حقوق مبنا. یه الگو دیگه وجود داره که از زمانی که شرکت‌های استارتاپی شروع به کار کردن شکل گرفت و به نظر من شاید ریشش برمیگشت به اینکه خب تو استارتاپ شما نمیدونی شرکت ادامه میده یا ادامه نمیده، یه شرکت جوون جدیده دیگه. شرکت‌ها اومدن همه پرداختشون رو گذاشتن کش، آخر ماه به همکارا پرداخت کردن. تعداد شرکت‌های استارتاپی که مخصوصا تو صنعت آیتی زیاد شد، این واسه خودش شد یه الگو. یعنی این دفعه دیگه تعداد حقوق زیاد نیست، 13 ماه حقوق میدیم، 14 ماه حقوق میدیم. درست شد؟ با یه خدمات رفاهی خیلی محدودتر، خیلی کوچیک‌تر. و اینم یه الگوی دیگه است که تو بازار رایجه. یعنی پس 2 تا الگو داریم، تعداد زیاد حقوق، تعداد کم حقوق. و جالبه تعداد کم حقوق ممکنه عددش از تعداد زیاد حقوق بیشتر باشه. یعنی ایکس من میره تو دهک با یا جایگاه بالاتری وای میسه، پس تعداد که ضرب میشه درش 13 تا، چه بسا بیشتر از 24 تاست. اوکی، تونستم منظورم برسونید. ولی سوال من اینه که چرا مثلا این 25 بار حقوق بعد 25 حقوق دادن در سال چه فرقی ایجاد میکنه برای شرکت؟ اون شرکت میگه من میخوام آدممو هوک کنم، قلاب کنم، پس یه قسمتی از پرداختو میذارم آخر سال میدم، یا حتی آخر سالم نمیدم، مثلا تو اردیبهشت سال بعدش میدم. اوکی، که این آدم بمونه با من کار بکنه. ببین ما راجع به اثر بخشی و کارآمدی ناکارآمدیش صحبت نمی‌کنیم، داریم راجع به الگو صحبت می‌کنیم که هست. چی هست؟ آره چی هست. پس یه الگو وجود داره با تعداد زیاد حقوق و عرض کنم خدمتتون تقسیم مختلف و پرداخت تو زمان‌های متفاوت. این الگو از قدیم بوده، یعنی برگردیم شاید 30 سال پیش شکل گرفته و هنوز داره به عمر خودش ادامه میده. استارتاپ‌ها چی ان؟ تعداد زیاد حقوقن. ببخشید معذرت میخوام، تعداد کم حقوقن اما با عدد بالاتر، چون همکار ما میگه ممکنه 6 ماه دیگه این اصلا وجود نداشته باشه دیگه، پس مجبور شدن بیان این کارو کنن. اما اگه بریم نگاه بکنیم کارکنان کدومو بیشتر دوست دارن، این شکلی میتونیم نگاه بکنیم دیگه. کارکنان الگوی آخر ماهو بیشتر دوست دارن. یعنی کارکنان مخصوصا با توجه به شرایطی که ما توش هستیم به خاطر تورم دوست دارن عددشون آخر ماه بگیرن. پس اینجور شرکت‌ها احتمالاً تو جذب نیروی انسانی موفق‌تر هستن و نگهداشت نیروی انسانی. ولی الگوی قبلی کماکان داره به حیات خودش ادامه میده. برام جالبه. خب چون شرکت‌ها دوستش دارن، چون مدیران فکر می‌کنن اثر بخشه و شاید چون اثر بخشیشو نمیسنجن. میدونی، یعنی ما باید اثر بخشی هر چیزو بسنجیم دیگه. تو چی اثر بخشه؟ تو این که من جذب کنم، نگه دارم و آدمو کارآمد کار کنم.
اوکی، اینو بعد میتونم بسنجم با یه روشی، مثلا تو توان جذب خودم بعد بتونم برم بسنجمش. من تونستم آدمایی که میخوام استخدام کنم نرخ توان جذبم چقدره و غیره. وقتی سنجیده نمیشه، آدما به افکار خودشون چسبندگی پیدا میکنن. ببخشید، به نظر من اثر بخش هم هست تا یه حدی، یعنی من تقسیم رو میگیم اینکه جاهای مختلف بدیم. من خیلی توی صحبت‌هایی که با اطرافیانم داشتم دیدم آدمی میخواد از شرکت خارج بشه، من میگم ما دیگه میره، میگه وایسا مثلا آخر سال 3 تا پاداش میگیرم، خب تا اون موقع وایسا میمونه و حالا یه اتفاقی تو این بازه افتاده، عوض اصلا کنسل میشه کلا رفتن. چیزی بپرسم، این موندنه مهمه یا موندن با اینکه میمونم و میخوام ببین، یعنی من موندنم مهمه یا کیفیت موندنم؟ این شکلی بپرسم. به نظر من کیفیت موندن خیلی مهمتره. کیفیت موندن خیلی، که من میمونم حالا هستم تا پاداشمو بدن، یعنی خیلی هم انگیجی نیستم، حالا هستم فعلا تا ببینم چه اتفاقی میفته. اوکی، اما اینکه نه من هستم برای اینکه کار بکنم، به نظرم این 2 تا الگوی موندن با هم متفاوته. آخه به نظر من الان حالا شرکتایی که من گفتی من 2 دسته تقسیم می‌کنم، که استارتاپیاست، یکی شرکتی که از قدیم بودن. آره. خب حالا 2 تا دسته به نظر من، حالا KPI شهودی کاملا دارم میگم، من نکتم همینه، اینه که نرخ نگهداشت شرکت استارتاپی خیلی پایین‌تره. ببین من قبول دارم این صحبتو که نرخ نگهداشت کامل‌تره، ولی نرخ نگهداشت به خاطر سطح حقوق دستمزد نیست. این چیزی که من دارم میگم، موفقیتشو باید تو جذب بریم ببینیم. اوکی، حتما باید نگهداشت. نکته اینه اگه استارتاپی ها توی نگهداشت موفق نیستن، رفتیم سراغ نگهداشت از جبران خدمات، اوکی، داستان اینه که به چیزای متفاوتی برمیگرده. این نگهداشت به نظرم یا ریزش نیرو، اولین عاملش مدیران، اوکی، که مدیرا از نظر لیدرشپی چجوری با کارکنان صحبت میکنن، برخورد میکنن، انگیج میکنن یا انگیج نمیکنن. فکر میکنم جبران خدمات تو این زمینه میشه متهم 4م 5م. اوکی، یعنی ریزش وقتی داریم میگیم ریزش دلیلش مهمه که چیه، پشتش چیه. شاید همون اشتباههای جذب، ما آدم اصلا درست استخدام نکردیم، درست براش کار تعریف نکردیم و غیره. شاید نحوهی که مدیر داره باش تعامل میکنه، مدیری جوونیه که تازه داره تجربه‌های لیدرشپ خودشو میکنه. خب پس اگه میخوایم ببینیم یه سیستم حقوق دستمزد، اون چیزی که آدم‌ها رو میاره تو شرکت، نظام جبران خدمات. پس اگه ما میخوایم بسنجیم اثر بخش بود، باید بریم سراغ توان جذب. توان جذب یا اکسپتنس ریت، یعنی تو چند نفر مصاحبه میکنی توی شرکت، به 5 تا از اینا اوکی میدی. اوکی یعنی از نظر عمومی و تخصصی اوکی، یعنی بهشون آفر استخدام میدی. حالا از این 5 نفر چند تاش حاضر میشه با تو کار کنه، این میشه توان جذب. خب شرکت اینو بسنجن، بعد میتونیم ببینیم که کدوم موفق ترن. یعنی میدونیم، نمیگم شهود اشتباه الزاما، ولی میگم بعد رفت سراغش نگاه کرد، سنجید. من چون از خیلی شرکت‌ها اینو میگیرم، اونایی که میان عدد تو ماه تعریف میکنن موفق ترن تو جذب نیروی انسانی. اوکی، چون آدم‌ها این شکلی دوست دارن بیشتر حقوق بگیرن. اما باز این برداشت منه از مشاوره هایی که دارم. یادمون باشه دوره 55 تا هم یه قسمتی از این جامعه است، همه جامعه نیست. دقیقاً منم تجربه شما رو می‌خواستم بپرسم، این چیزی هم که گفتم درک و تجربه من بود، حالا شاید اصلا اشتباه باشه، ولی خوبه راجع به صحبت بشه. خیلی ممنون، خیلی ممنون. من واقعا خیلی یاد گرفتم. مرسی که هم تجربتون و هم دانشتون در اختیار ما گذاشتین. با آخر پادکست کم کم داریم میرسیم. خیلی برام جالبه مهمترین درس آموخته شما رو در این مدتی که در حوزه جبران خدمات و پرداخت به کارکنان کار کردید بدونم. ببین سوالت خیلی سوال خوبیه. یعنی خیلی فکر کرده بودم که اینجا این سوال میپرسی چه شکلی میخوام جواب بدم و خیلی بالا پایینش کردم. من 3 تا نکته نوشتم. میگم درس آموخته اینه که من برمیگشتم به عقب، یه جور متفاوت نگاه میکردم و شاید جور دیگه اقدام میکردم. من اگه برمیگشتم و میخواستم به بقیه توصیه بکنم چه کاری رو متفاوت انجام بدین، حتما بهشون توصیه میکردم که نگاه عقابی داشته باشن. نگاه عقابی یعنی تصویر کلانه داشته باشن که جبران خدمات پی مدل داشته باشن و بگن جبران خدمات من چه اجزایی داره، کجاست، و از منظر سیستمی نگاه بکنن که این تو چه شرکتی تعریف شده. با پی مدل شروع کنن، حتما با جاب اِوالویشن شروع نکنن. نمود نگاه جزئی داشتن و من میتونم اینجوری برداشت کنم، این که مثلا دوباره همون مدل مرسر پیاده کردن. آره آفرین، دقیقاً. یعنی این که مثلا مرسر پیاده میکنم چون فلانی هم مرسر پیاده کرده که چون من مرسر بلدم، این نگاه عقابی نیست. دقیقاً این ابزاری که من دارم و مسئله‌مو کامل ندیدم. نگاه عقابی یعنی برم بالا مسئله‌مو کامل ببینم، پی مدلمو طراحی کنم، حالا قدم به قدم حلش بکنم. آره. این اولیش. فقط من یه یادآوری کنم به مخاطب پی مدل که چی بود، اینکه به چه دسته‌ای، آره، چه کسانی، کجای بازار و چطوری دارم پرداخت، چطوری دقیقاً، آره چه ترکیبی و حالا بشه روشی میخوام در پیادهش بکنم. درس آموخته دیگه‌تون چیه؟ ببین به آموخته هام نچسبم. اوکی مهمه، چون
دو تا شرکت که با هم دیگه دارن کار میکنن توی صنعت هم هستن اصلا، اوکی، اما دو تا موضوع متفاوتن کاملا. یعنی من توی یکی میرم یه پی اس پی، اینم پی اس پی، این دو تا با هم یه دنیا متفاوته. پی اس پی چی؟ پیمنت سرویس پرووایدر، اوکی، یعنی شرکت‌های زیر مجموعه بانک‌ها که کار تسهیل پرداخت انجام میدن، دستگاه پوز نصب میکنن، شبکه پرداخت دارن و غیره. دو تا شرکت ای پی سی میرم، چون من بیشتر عمرم و بیشتر تجربه کاری که من مدیر بودم یا معاون بودم شرکت ای پی سی بودم. خب بیشتر آی تی نبود، آی تی بیشتر مشاور بودم. نکته اینه که سیستمی که تو شرکت آ پیاده کردم و خیلی موفق بود، یعنی اصلا همه گفتن عالیه، رفتم تو شرکت بی پیاده کنم که فکر می‌کردم خب اینم ای پی سی دیگه، اصلا جواب نداد، اصلا نه فقط نشد پیاده شد، یه شکست شد. اوکی، به نظرم ما نباید به آموخته هامون بچسبیم. آموخته ما، تجربه مثلا تجربه موفق ما خیلی قابل تکرار توی شرکت دومی که میریم نیست. بهتر دنبال بیست فیت باشیم. میشه یه خورده این شکست رو توضیح بدید؟ فکر کنم چون کلی بگیم شاید تو شرکت آ من یه تجربه بسیار خوب داشتم از پیاده سازی یه نظام جبران خدمات A تا Z. اوکی، و خب این خیلی خوب کار میکرد، هم خوب استخدام میکرد، هم خوب نگه میداشت، هم راضی بودن و غیره. ما یه پروژه بازنگری نظام جبران خدمات پیاده کردیم که مثلا تعداد معترضینش 5 نفر نبودن که من حقوقم اشتباهه و غیره. خیلی موفقیت خیلی خوبی بود. من اون شرکت رفتم و 2 سال بعدش رفتم یه شرکت دیگه، یه شرکت ای پی سی دیگه، اونجا خواستم این سیستم رو پیاده کنم. اوکی. خب ای پی سی بود، اینم ای پی سی بود دیگه. هیچ تیکش پیاده نشد. من یه بار رفتم با مدیر عامل صحبت کردم که بابا من این شناسنامه ها رو طراحی کردم، گذاشتم پیش شما، الان 3 ماه رو میز شماست، شما هیچی نمیگی، میگی آره نه موافقم مخالفم نمیدونم اینا، هیچی نمیگی راجبش. بالاخره یه جوابی من بده. 2 تا جواب داد خیلی جالب بود. گفتش که ببین اینجا حقوقی کی تعیین میکنه؟ گفتم خب من میخوام سیستم تعیین کنه. گفت نه اینجا حقوق من تعیین میکنه. اوکی، این قرار من نمیخوام اختیارمو واگذار بکنم. این یک. 2 گفت ببین اصلا شناسنامه اینا برای من مهم نیست، من اصلا دنبال اینم که برای شرکت پروژه بگیرم، اینو برای من اولویت نداره. این چیه؟ این نگاه متفاوته. من اون زمان پروسای بلد نبودم، مدیریت تغییر بلد نبودم، ولی وقتی رفتم یاد گرفتم، شبیه چیزی که تو ایزو میگیم تعهد مدیریت، این داستانم همونه. خب یعنی تو پروسای حالا اسمشو میذاره اسپانسر، تو چنجت اسپانسر میخواد، اگه اسپانسر چنج تو رو نمیخواد چنج تو نمیشه، یعنی خیلی با خودت چیز نداشته باش. پس به این محیطا متفاوته. اوکی، و من اگه به آموختن بچسبم که من اونجا این کارو کردم خیلی موفق بود، خیلی خوب جواب داد، حالا میرم توی شرکت به عین همون میخوام پیاده کنم کاری که من کردم دیگه، یه انرژی خیلی زیادی از من گرفته شد و انرژی خیلی زیادی از سازمان، در حالی که اصلا اون فیت اون سازمان نبود، میدونی مال اونجا نبود، تو اینجوری یه کار دیگه میکردی. پس من به آموختم نمیچسبم هرگز، یعنی نمیتونم بگم هرگز یاد گرفتم تا جایی که بتونم پیدا کنم، نگم آموخته من بهترینه، میتونه چیز دیگه هم وجود داشته باشه. سومین نکته‌ای که میخوام بگم، با حقوق دستمزد شوخی نکنیم. این خیلی مهمه. شوخی نکنیم یعنی چی؟ یعنی حقیقتش حقوق دست، ببین کارکنان بیشترین حساسیتی که دارن راجع به حقوق دستمزدشونه. مهمترین چیزی که همه کار میکنن آخر ما حقوقشون رو بگیرن. یه واقعیت، من نمیتونم اینو انکارش بکنم، مثلا هیچ کس نباید اینو انکارش بکنه. حالا یه دفعه میشینم تصمیم میگیرم من فردا اضافه کار قطع، یه دفعه میشینیم تصمیم میگیریم امسال دیگه هیچ کارانه‌ای نمیدیم. ببین اینا تصمیماییه که از جنس چنجای بزرگ، چنجای کوچیک نیست. اوکی، و اینکه ما اینقدر راحت اعلام میکنیم و میگیم هر کی خواست بره، این اصلا اینطوری نیست. یعنی این تفکر خیلی تفکر غلطیه که هر کی میخواد بره. تو میتونی یه تصمیم بگیری و اعلام بکنی که هر کی میخواد بره، هیچ کس هم نره. اما نکته اینه چیز خطرناکی نیست که آدمای ناراضی برن، چیز خطرناکی اینه که آدما بمونن و ناراضی باشن. دقیقاً. یعنی آدما پرفورمنس خوبی کار نمیکنن، آدما به تو اینجوری نگاه میکنن که مثل این که توی مدیر، توی که نشستی و این تصمیمو گرفتی که اضافه کار حذف شده، حقشونو خوردی، چون چنجو درست تعریف نکردی. این واقعا چنج این شکلی نیست که من دستور میدم اجرا بشود، مخصوصا راجع به حقوق دستمزد. پس من از این واژه استفاده میکنم، حقوق دستمزد شوخی نکنیم و چنجای حقوق دستمزد باید یواش یواش باید پلن بشه، مدیریت تغییر داشته باشه، گفتگو بشه. این شکلی نمیشه اضافه کارو حذف میکنم یه دفعه، نمیدونم پاداشو حذف میکنم یه دفعه و بعد اونام هیچکی نمیره، ولی یه دفعه پرفورمنس شرکت اومد پایین، حالا کلی باید بگردم پیداش بکنم. من که تجربه دارم تو این 2 تا تجربه دارم. یکی این که ما اومدیم یه بار کارانه رو مجریش خودم بودم. خب یعنی برای اشتباهی دیگه، آدم اشتباه میکنه. اون زمان خیلی جوان بودم، هنوز بلد نبودم، خیلی بلد نبودم اینو و تصمیم گرفته شد که کارانه حذف، مثلا ما کارانه رو حذف کردیم و غیره. منتها
کاری که کارکنان کردن این نبود که برن. ما یه سری نیرو داشتیم تو خط تولید کار میکردن، کار درستی نکردن. کسی من نمیخوام ازشون دفاع کنم که کار درستی کردن، دارم ریسکو میگم چه ریسکی اتفاق میفته. زحمت کشیدن چند تا از کابلا رو قطع کردن، یعنی خط ما تمام اتوماتیک بود، زحمت کشیدن چند تا از کابلا رو قطع کردن. کابل چیو؟ کابل خط تولید و کابلی که توش دستگاه‌های ربات کار میکردن و اینا خط تمام رباتیک بود، چند تا از کابلا رو قطع کردن. وقتی این خط قطع شد، این کابل قطع شد، خط خوابید. اوکی. و تا بیان درستش بکنن مثلا 3 هفته طول کشید که خط دوباره بتونه تعمیر بشه و برگرده به حالت اولش. خسارتی که شرکت خود تو اون مدت از نظر اینکه تولید عقب افتاد، چیزای مختلف و تاثیرگذار، چند برابر خسارتی بود که حذف اون کارانه به شرکت تحمیل کرده بود. و یادم باشه دوباره کارانه از همون پرداختایی بود که بعد ثابت می بود، رفته بود، شده بود متغیر. پس اینجوری که بیایم بگیم اشکالی نداره برن، اشکالی نداره اینطوری، اینا حرفای ساده ایه، ولی وقتی با مسئله مواجه میشم، یعنی با ریسک مواجه میشم و ریسک محقق میشه، متاسفانه سهم خودم رو نمیپذیرم که من بودم این کارو کردم. من ازش یاد گرفتم و واقعا میگم جزء مهمترین درسام مختخامه. با حقوق دستمزد لطفا شوخی نکنید. یعنی اینکه من یه دفعه میام اینو حذف میکنم، یه دفعه میام اونو حذف میکنم، این تصمیم بالقوه پر ریسکیه. ممنون واقعا خیلی نکته مهمی بود و مرسی که حالا تجربه شکستتون هم با ما به اشتراک گذاشتید. و من میخوام از حرف خودتون وام بگیرم این که حالا تغییرات در حقوق و دستمزد اینقدر اهمیت داره، به قول شما یه چنج منیجمنت، یه مدیریت تغییری هم بعد کنارش باشه، نه بعد واقعا باهاش شوخی کرد. نکته درس آموخته دیگه هست، من میخوام بازم تا جایی که میتونم اگه تجربه شکست هم داریم به ما تعریف کنیم. بازم خیلی من عرض کردم یه چیزی حدود بیش از 55 تا پروژه بازنگری نظام جبران خدمات انجام دادم، همش موفق نبود. این یه داستان واقعیه. خب یعنی یه چیزی حدود 30%، 25 تا 30% نرخ شکست وجود داشته. برای خودم خیلی سوال بود که چرا این اتفاق میفته. دلایل مختلفی داره. اوکی. یکیش اینه که جهانگیر مدیریت تغییر بلد نبود. هنوزم نمیتونم بگم اوستام تو مدیریت تغییر، نه من همچین حرفی نمیزنم، ولی الان 3-4 ساله که خیلی جدی رفتم روی مدیریت تغییر دارم کار میکنم و به نظرم مدیریت تغییر چیزی که ما ایرانی ها، ما مدیران اچ آر ایرانی باید خیلی جدی تر روش کار بکنیم. ببین حالا از جنس همون بازی کردن با حقوقه، ولی شما میخوای سیستم پیاده کنیم. ماها سفیران تغییریم تو سازمان، ما چنج ایجنتیم، ما اچ آر ها چنج ایجنتیم. بیشتر کار ما از جنس مدیریت تغییره و خیلی جالبه ما رو مدیریت تغییر خیلی کاری نمی‌کنیم. ما مدیریت تغییر رو دانسته فرض می‌کنیم. اوکی، من اگه به گذشته برگردم حتما خیلی جدی‌تر میرم رو مدیریت تغییر کار میکنم و این جلوی خیلی از اشتباهات من در اچ آر رو خواهد گرفت یا میگرفت. چه شکلی؟ ببین مدیریت تغییر داستانش اینه که شما چه بکنی که سیستمت پیاده بشه. حالا بعضی از الگوها پروسه‌ای که من یاد گرفتم راجع به اینه که چیکار بکنی که آدم‌ها رو همراه کنی. دقیقاً کار من اچ آر همینه دیگه. من یه سیستم میخوام پیاده کنم، یه تیکه تکنیکال داره، اوکی. تیکه که ما توش مشکل داریم همراه کردن آدم‌هاست. خب ما تو این تیکه خیلی کم کار میکنیم. بیشتر این شکلیه، یه ایمیل میزنیم دستور میدیم که بشود ولی نمیشود. اوکی، یعنی با ایمیل نمیشه این کار کرد. ببین مثلا مثالش بزنم، این دورکاری که بود می‌خواستن تبدیلش بکنن به حضوری یا به هر حال هایبرید، خب خیلی شرکت‌ها این شکلی حلش کردن دیگه. یه نامه زدن که ببین از فردا شما باید این سر کار دیگه، دورکاری حذف شده و غیره. اصلا روش کار نکردن که ما چه پلنی داریم که این تغییر با همراهی کارکنان باشه. چنج منیجمنت یعنی این. اوکی، یعنی اینکه من میخوام دورکاری رو تبدیل کنم به حضوری، حالا چی کار بکنم که آدما بیان. چه اتفاقی بعدی تو این سناریو افتاد که خیلی نیومدن، خیلی استفاده دادن، یعنی ریزش نیروی انسانی اتفاق افتاد. چالش اینجاست که ما اینو به عنوان یه اشتباه نمیپذیریم. یعنی ریزش رو فکر می‌کنیم طبیعی بوده بعد اتفاق میافتاده دیگه. اوکی، ولی اشتباه بزرگیه. خب اشتباه جهانگیر کجا بود؟ ما می‌خواستیم آیین حقوق دستمزد پیاده کنیم. خب آیین حقوق دستمزد یه جوری نیستش که تو بتونی دستور بدی پیاده بشه. اوکی، همین از تو باید اینقدر حقوق بگیری. خب آدم ناراضی میشه، تو سیستم جواب نمیده. تو باید یه مجموعه از کارها انجام بدی که آدما سیستمو بفهمن. و من اگه زودتر فهمیده بودم خیلی از ابزارهام به نحو بهتری اجرا میشد. مثلا می‌خواستم حقوق دستمزد پیاده کنم، به همه کارکنان آموزش میدادم مرسر یعنی چی، بفهمن، متوجه بشن مرسر چیه، چه اتفاقی باید بیفته. مدیران میانی رو بیشتر درگیر کار میکردم، فرآیندهایی که داره اتفاق میفته رو براشون بیشتر توضیح میدادم تا اینکه بیام زوم کنم روی کمیته و فقط زوم کنم روی هیئت مدیره، اینا تصمیم بگیرن اجرا بشه. اوکی، خب وقتی اینا تصمیم میگیرن اجرا بشه، خیلی وقت اجرا نمیشه، خیلی وقت با دشواری اجرا میشه، چون ذینفعانی وجود دارن جلوش که به هر دلیلی باعث میشن این پروژه شکست بخوره، به هر دلیلی باعث میشه این پروژه از خط خارج بشه. من آیین‌نامه‌ای داشتم که خیلی خوب طراحی شده، خیلی واقعا عالی، هیئت مدیره خیلی خوب اوکیش کرده، گفته دست در نکنه، عالی بود. آیین‌نامه رفته باش حقوقا رو پرداخت کردن
1 سال بعد شرکت کلا ناینه‌آور گذاشته کنار. ببین یه شکسته، درست شد، یه اشتباه. یعنی ببین نکتهش این خیلی مهمه ها که من اچ آری، من جبران خدمات چقدر میرم این اشتباه رو به عنوان اشتباه میپذیرم. از نگاه من این یه فیل، این فول، اشتباه شده. وقتی سیستم تو 1 سال بعدش کار نمیکنه اشتباهه، اون سیستم مشکل بوده. ریشه اشتباه کجا بوده؟ اینکه تو مدیریت تغییر انجام ندادی، توی کاری نکردی آدمای این سیستم رو بفهمن. پس در اولین فرصت ممکن سیستم تو یه کاری کردن از رو ریل خارج بشه. اوکی، من 2 نکته رو میخوام بهش اشاره کنم. یکی اینکه واقعا حرف شما درسته. مهمترین نکته این قضیه که اول من بفهمم اشتباه کنم. یعنی ما با آدما گفتگو میکنیم، شما الان تو همین چند دقیقه چند تا تجربه شکست گفتید، اینکه به همه اشتباه میکنن، شکست میکنن، ولی چقدر آدما میتونن این تجربه شکست ها رو بگن و همه فکر میکنن همه کاری که دارن انجام میدن موفق بوده. اگر موفق نبوده حالا دلیلش یه چیز غیر از خودشون بوده. نکته دیگه‌ای که راجع به مدیریت تغییر گفتیم، به نظرم ما فکر میکنیم تو منابع انسانی که مثلا برنامه‌هایی که داریم کدن و آدما کامپیوترن، یه ران میگیریم، اجرا میشه و دیگه از اون به بعد سیستم داره درست کار میکنه. ولی واقعا این نیست که این آدما زینه یک کار توی منابع انسانی زینف‌های مختلفی داره، احساسات مختلفی آدما درگیرش میشن، انگیزه‌های مختلفی، اصلا هیستوری گذشته اون کار رو بعد در نظر بگیریم. و حالا این 2 نکته چون خیلی مهم بود خواستم منم روش تأکیدی بکنم. خیلی لذت بخش بود. ممنونم، متشکرم. گفتگو با شما برای من پر از یادگیری و حالا امیدوارم با شنونده‌های منسان هم بشنون و دوست داشته باشن. انشالله. خیلی ممنونم، متشکرم از اینکه منو دعوت کردین. خیلی ممنونم. تجربه آماده شدن برای این پادکست برای منم خیلی جذاب بود. مرسی. من باعث شد یه چیزایی دوباره برگردم، نگاه کنم، اشتباهامو مرور کنم، یادگیریامو پیدا کنم و خیلی جذاب بود. از اینکه منو دعوت کردی و این فرصت رو دادی خیلی ممنونم. برای من باعث افتخار بود. لطف کردید. پیروز باشی. متشکرم.